به دیگر جانبازان این سرزمین که در طول قرنهای دراز جان خیش را فدا کردند تا ایران را زنده نگاه دارند. هر کسی در این مملکت به یک طریقی در سرنوشت و در خوشی این مملکت شریک است. قدرت من و ابناشی از قدرت شما و قدرت شما قدرت یک پارچگی ملت ایران است که امروزه در دنیا مورد احترام قرار گرفته است. میدانید که تا آخرین لحظه حیات از اون چیزی که تا به حال بودم تغییر نخواهم کرد و اگر تا به حال به اینجا با حمایت شما رسیده این مسلماً به مرزهای تمدن بزرگ هم خواهیم رسید. در طول 2500 سال هر وجب از خاک این مرز بوم با خون دلیران و جانبازان ایران زمین آبیاری شد تا ایران همچنان زنده و سربلند بماند. بسیار کسان بدین سرزمین روی آوردند تا آن را از پای در آورند، اما همه آنان رفتند و ایران بر جای ماند. کوروش شاه بزرگ، شاه شاهان، آزاد مرد آزاد مردان و قهرمان تاریخ ایران و جهان، آسوده بخواب زیرا که ما بیداریم و همواره بیدار خواهیم بود. با درود به روان پاک دوابرمرد تاریخ ایران و جهان، اعلی حضرت جاوید رضا شاه بزرگ، بنیانگذار ایران نوین و شاهنشاه آریامهر بزرگ، بنیانگذار تمدن نوین. درود بر ملت بزرگ ایران و با درود خدمت جناب آقای مهندس سیاوش گرامی، کارگردان عزیز و خستگی ناپذیر ما. پیش از آغاز سخن خواهش میکنم از همه شما همیانان عزیز، شما میهن پرستان واقعی، تمنا میکنم از حضورتون لطف محبت بفرمایید و به سنگر ایران آریایی، به خانه خودتون سوخت برسونید. چه وضعیه، خیلی شلوغ پلوغه. ما راجع به هر کسی که میایم صحبت میکنیم انگار تخم کفتر میندازیم تو دهن همه، لازم همه نطقشون باز میشه که یارو حضوره. خب این خبر مرگتون چرا از قبل از اینکه ما بگیم چرا نمیایم بگیم؟ آره دیگه، ترس دیگه، ترس برابر پدرم روانشاد میگفت ترس برادر مرگه. آخ بر سر هرچی آدم ترسوه، از چی میترسی؟ چه 50 سالگی، چه 40 سالگی، چه 20 سالگی، چه 100 سالگی، این آخرشو که نگاه کنی یعنی مرگه. با عزت بمیرید. حضور شما همیانان عزیز عرض کنم که فرقه تبهکاران کاملا دیگه فهمیده، یعنی دیگه به هیچ طریقی نمیتونه لاپوشانی بکنه
که مثل دقایق پیش، دقایق پیش تاریخ، که نه بابا یه حرفا کدومه، ما موندیم و جمهوری اسلامی 50,000 سال دیگه مونده و تازه ما منتظر این که آقا تشریف بیارن، آقا هنوز اتوبان داریم میزنیم از چیز داره بیاد، از بغداد داره میاد به سمت چاه جمکران، داریم چیز میکنیم، زیر زمین داریم واسش درست میکنیم، مردم هی نمینید، مردم دیگه اینا میان کاغذ میندازن تو چیز، تو چاه، ای آقا دستم به دامنت، آقا کجای آقا، به دادمون برسه آقا، به دادمون برسه، علی شیره ای بعد بلای سرمون آورد آقا، آقا بله دیگه نمیتونن از این غلط ها بکنن. چرا؟ چون فرمانده های همین تشتکی ها، سردار برو آشغالا رو بردار این اراذل اوباش دیگه خودشون رسمن میان جلوی اون میکروفون های دزدیده شده از ملت ایران، به جایی که پشت اون میکروفون ها بچه های مردم برن داد بزنن که بابا پدر ما رو در آوردید، خود سردار سپاهشون داره میگه آقا بچه های مردم رو مثلا تعدادشون هم شمرده، 32 تاشون رو ما گرفتیم، بعد میگم که 20 تاشون نمیدونم کتلت مولوتوف دستشون بوده، بعد بهشون میگم که بچه جان بگو مثلا آقا منو ببخش غلط کردم فلان اینا، دیگه از این غلط ها نمی کنم اینا، گفته برو بابا در به داغون چند روز دیگه تو باید بگه غلط کردم. بعد آقا رفتیم تو زندان، حاج آقا اون لباساتونو در بیارید برید تو زندان ببینید چه خبره، همشون محکم سر موزهشون ایستادن حاجی، حالا بقیه حرفو میخوره، یعنی تو محول خصوصی میگه حاجی آقا دیگه چقدر بکشیم، تمام کف زندانای ایران لخته زده خون جوانان ایرانی، بابا ما روی عمر و عثمان و ابوبکر و علی و حسن و حسین و زین العابدین بیمار و باقر و بیقر و هرچی عرب و متجاوز بود، بابا ما روی چنگیز هم سفید کردیم، ما یه سورم به تیمور زدیم، ما روی اسکندر مقدون هم سفید، که ملت ایران بعد از رفتن ما گل میبره سر قبر تیمور و چنگیز، چقدر دیگه بکشیم حاج آقا، رفتنی هستیم. حالا اومدن یواش یواش این یارو تناور رو شل کنن، نه تو عمری یادتون میاد بهتون چی میگفتم، ملت شاهدید دیگه، میگفتم که گفتم روزی بشه بیاید برید زیر کت ما میان پرستان قایم بشی، سپاه پاسداران، بسیج، نیروهای انتظامی، ارتش پوشالی جمهوری اسلامی، هنوز که هنوزه یکی دو دقیقه دیگه وقت مونده بازی تموم ها، این وقت اضافه است دارم میگم، 90 دقیقه تموم شده، از دو تا 15 دقیقه اولم رفته، 15 دقیقه دومم 2-3 دقیقه دیگهش مونده، این بازی هم خیال نکنید به پنالتی میکشه، اینو بهتون بگم پنالتی در کار نیست، تا دیر نشده شاهتون رو برگردونید به ایران که زیر آتش توپخانه شاهنشاه ایران زمین عفو بگیری، به خدا قسم تیک بزرگتون، قدیمی ها میگفتن تیک بزرگت گوشته، تیک بزرگت میشه ناخون دست انگشت شست پاتم، نه انگشت کوچیک پات، بعد بلایی ملت سرتون میارن، بعد بلایی سرتون میارن، تیکه بارتون میکنن، خودتون تو خونه بکشید، همون کاری که هیتلر با خودش کرد، حالا راست دروغه میگن خودشو کش به یارو هم گفت چیز کن جنازم آتیش بزن، خودشو دوست دخترشو تمام سران ارتش آلمان اونایی که اون بالا مالا بودن اومدن توی اون چیزه پناهگاه هیتلر، مادره به بچه هاش چیز داد، سم داد، بچه های خودشو کش، خودش هم کش، شوهر وقتی دید بچه ها مردن زنش هم مرده خیلی شاد شد، اسلحه رو گذاشت تو دهنش گفت به نام آلمان و به نام حاج آقا آدولف، زد مخش با چیز رو دیوار، اون زیر توی اون یارو تونلی که قایم شده بودن تو پناهگاه تو برلین، وقتی روس ها اول وارد برلین شدن، وقتی ارتش شوروی اومد، میدونید اون زیر چقدر جنازه افسر و تیمسار و ارتش بود و سپاه بود و سرباز و درجه دار جمع شد، که هیتلر هم گفته بود بعد منو آتیشم بزنید، همین بلا رو باید به سر خودتون بیاری، ملت یک دفعه 10,000 تا از در دیوار میریزه تو خونه هاتون، خیال نکنید میتونید فرار کنید، بعد کجا میخواین فرار کنید،
دیگه بالاترین مکانی که بالاترین پناهگاهی که داری شورویه، همین روسیه. لیبی رو که دستتون گرفته، سوریه هم که گرفته، افغانستان هم که با آفتابه داره بهتون حمله میکنه، خاک بر اون سرتون کنن که طالبان مجموعاً کل طالبان 5000 تا کلاشنیکوف داره. 5000 تا کلاشنیکوف دارن به علاوه 10000 تا آفتابه، 20000 تا دوچرخه. خاک بر اون سرتون کنن، برید بمیرید بدبختا. ارتش جمهوری اشغالگر اسلامی جدی جدی فرماندهان ارتش، نه حالا ردای پای اونا که بیچاره کار تقصیر ندارن، فرماندهان ارتش جمهوری اسلامی، زرشک، هوایی، دریایی، زمینی، برادران سپاه، آره تو بمیری کلاتونو بذاریم بالاتر تو بمیری بهتونم میاد. طالبان با آفتاب و 500 تا کلاشنیکوف داره خلصالاتون میکنه. ببین ملت با تون چی کار میکنن. علم الهدا میدونی چی کارت میکنن تو محشر؟ آره یه لنگت روی اون یارو کفتر بازه است، یه لنگت میره کابل، یه لنگت هم میره قندهار. بعد بلایی سرتون میارن ملت. هیچ جای عفوی دیگه نذاشتید، تمام راه ها رو بستید، تمام پل های آشتی رو خودتون با دست خودتون زیر تمام پل های آشتی کنون رفتید دینامیت گذاشتید. به هیچ چیزی رحم نخواهند کرد ملت، یعنی زیر دست و پای ملت نمیکشنتون ها، فقط میزننتون، اینقدر میزننتون که زیر دست و پای ملت بمیرید. یعنی زیر دست و پای ملت که داری جون میدی میگی تو رو خدا جون مادر فلان، اون ملت اون لحظه کره، هیچی نمیشنوه، هیچ جایی هم ندارید فرار کنید. کجا میخواید برید؟ افغانستان، عراق، لیبی، سوریه، لبنان، مناطق فلسطین، چیز فلسطین اشغال شده، یمن، ونزوئلا، اکوادور، کوبا، دیگه کجا رفتین پول خرج کردین؟ جنگلای فیلیپین، بله، کره شمالی، هر جا که پول خرج کردین مایه تیلار هم همه رو کشیدن بالا. اون یارو توپلغه است تو پیونگیانگ. اصلا اون ورا سوختتون به اونجا نمیرسه. از رو چه هوایی میخواین، از رو چه فضای هوایی میخواین رد بشین؟ گفتم که بهتون آزادی ایران از اقیانوس خون میگذرد. بد کاری کردید، کاری کردید که خونین ترین انقلاب جهان خواهد شد. انقلاب نیست، انتقام. این چون رحم نکردید به این ناموسای بیشرف، جوون کشی کردید، دستتون تو خون جوونای مملکته، به مادرانمون، به همسرانمون، به دخترامون، به خواهرامون، به نوامیس ایرانی تجاوز کردید، کردید، کردید بی ناموسا. اسناد و مدارکش هست، آدماش هنوز زنده، اقلا من واسه 10-12 تاشون تو همین آلمان رفتم ترجمه کردم، خجالت میکشیدم چیزایی که به من میگفت من به آلمانیه بگم، دختره همون خجالت میکشید، هم من گریه میکردم که چه کارا کردید با اینا. بعد بلایی سرتون ملت میارن. فک و فامیل اکبر دزده، ارواح ننتون که قایم شدید و ما زندانی هستیم، بی پدر و مادر، خودتون با رژیم کنار اومدین که باباتون رو بکشن. شماها اینقدر بی ناموسید. سر مرگ اکبر دزده، فک و فامیل اکبر دزده با علی شیره‌ای کنار اومدید، همه رو ما میدونیم. وزارت اطلاعات، به هیچ کدومتون رحم نخواهن کرد ملت، به هیچ بسیجی رحم نخواهن کرد، به خانواده‌هاتون هم رحم نمی کنن. این چاخان پاخانایی هم که تو این اینستاگرام و تلگرام و پای این طویله هایی که رادیو تلویزیون نشستن رو، باید انقلاب من سفید باشه، مخملی باشه، خالخال پشمی، خالخال یشمی باشه، ماچ کنون باشه، ماچ بدیم. ماچ کنون تا قبل از 13 خرداد پارسال بود. 13 خرداد پارسال اعلیحضرت خدایگان شاهنشاه ایران زمین سیروس رضا شاه دوم پهلوی سوم فرمودند بس کنید، بس کنید، دیگه باید شفاف سازی کنیم. خطو کشیدن اعلیحضرت، فرمودند بیایید این طرف دیوار. 40 سال دارن علازه دارن نصیحتتون میکنن. چند بار اولیا از شهبانو فرای پهلوی پیام دادن، آقایان سپاهی، آقایان ارتشی، آقایان نیروهای انتظامی،
نفرمودن اولیا حضرت چند هزار دفعه ایران آریایی این پیامو پخش کرده، چند دفعه خود من پخش کردم، چقدر اعلی حضرت پیام دادن به شما نیروهای نظامی، بسیج، سپاه و ارتش، اسم آوردن اعلی حضرت، نیروهای انتظامی توصیه میکنم. دیگه اعلی حضرت نفرمودن دستور میدم، من اومدم گفتم فرمانده کل قوا داره بهتون دستور میده، نیروهای نظامی، ارتشی ها، بازگردید به سمت مردم، لوله تفنگ رو برگردونید به سمت دشمن، دشمن تو طویله علی شیرهیه، دشمن تو طویله اسلامیه، دشمن اونا هستن، دشمن توی طویله به اسم حوزه لجن قوم، دشمن تو اون یارو پیش اون کف دروازه است، دشمن مجلس طویله خبرگانه، اینا دشمنن، نه جوونی که جلوت وایساده، اون جوون گرسنه است، بیکاره، اون جوون داره میبینه پدر و مادرش تو فقر دارن دست و پا میزنن، اون جوون به چشمش داره فروش ناموسش رو داره میبینه. تمام خواسته های جوانان رو سرکوب کردید، به یک جوون رحم نکردید، انقدر کشتید که از کشته ها پشته ساختید، بعد بی پدر و مادرها، بچه های بی سواد خودتون که پشت کوه، مثل این اقدس پشت کوهیه که به خوش میگه ویکتوریا، از پشت کوه بچه های خودتون رو آوردین توی تهران، بعد از تهران میفرستیدشون نیویورک و لجنجلس و سان فرانسیسکو و ماساچوست و لندن و پاریس و هامبورگ رو میکنید مرکز جاسوسخونه، که 30-40 هزار ایرانی تو هامبورگ جرأت نفس کشن نداشته باشه همه به هم به شک نگاه کنن. بچه های مردم از تو ترکیه بیهوششو میکنید میدازید تو صندوق عقب و هم دارید میبرید ایران، بعد همکاری میکنید با اردوغان، کامیون کامیون طلای ملت ایران میدید به اردوغان، تو بمیری خاک همه اینا ما یادمون رفته، پول ملت ایران رو تبدیل میکنید به اسکناس دلار، میرید تو دنیا دلار قاچاق پیدا میکنید که بدید به دست پوتین که بهتون کلاشنکوف و RPG-7 و گلوله و بمب و خمپاره بده، که بدید به دست حزب الله لبنان اون شلی کنه رو سرکله مردم بدبخت اسرائیل. مگه اسرائیل چت هیزم تری به شما فروختن؟ بی‌ناموسی بی پدر مادر، به تو چه مربوطه؟ اونا یهودیه، تو رو سننه. پول ملت ایران رو تبدیل میکنید به طلا، ببرید بذارید رو قبر اون بی‌ناموس و حسین چاقوکش، پول ملت ایران باید بشه طلا، برید برای فاتی و صغرا و کبرا و معصومه و یه مش درپیتی آشخار برید بارگاه طلا بسازی، پول ملت ایران بشه زیارتگاه برای خالد ابن ولی، اون ولد زنا که 100-150 هزار ایرانی آدم تیغ گذارون برای سعد ابن وقاص، پول ملت ایران بشه هزاران هزار جلد کتاب بی مصرف مال آیت الله پشملی و آیت الله چوسلی و آیت الله کسافت علی، بعد اینا بیاد بشه تدریس حوزه علمیه تو اون طویله که نشستید همتون دارید با هم دیگه ور میرید. 44 سال تاریخ این توپ و انداخت زیر پاتون، این بود حکومت عدل علی، این بود اون شعارهایی که روی منبر میدادی، برابری برادری حکومت عدل علی، این بود رحمان و رحیم، این بود که در اون فوشنامه یک کتاب تازینامه رو با میکنیم نوشته بسم الله الرحمن الرحیم، به نام خداوند بخشاشگر و مهربان، مردشون رو قیافه خودتون و خداتون رو ببرن، این بخشندگی و مهربانی بود؟ ملتی که زیر پای شما گل میخک سفید و قرمز گذاشت از فرودگاه مهرآباد تا میدون 24 اسفند، من شاهدشم، من بچه اون نسلم. من بچه یه اون نسلم که زیر پای شما گل سفید و قرمز گذاشت و بعد بیاید این ملت رو از 22 بهمن شروع کنید، از تیمسارای مملکت، از سربازان اون مملکت شروع کنید به کشتار تا امروز، به بچه 6-7 ساله تو ماشین پیش پدر مادرش رحم نکردید، از بچه 6-7 ساله بی ناموسا کشتید تا پیرمرد 93-4 ساله با صندلی چرخدار سناتور زمان شاهنشاه رو بردید گذاشتید دم جوخه اعدام، بی ناموسا با صندلی چرخدار،
به تمام دخترای ایرانی، به تمام زنان ایران، جلو مادرش، جلو پدرش، جلوی شوهرش تجاوز کرده تو زندانو. شیشه بطری کرده تو ماتحت جوانای ایرانی، شیشه بطری تو تک به تک ماتحتتون خواهیم کرد. تموم شد عف. کدوم عف؟ عف به چه مناسبت عف؟ این بچه هاتونو که این سارق کثافت کلام و سایر اراذل اوباش بچه هاتونو با پول ملت ایران فرستادن کانادا و آمریکا و اروپا این ور اون تحصیل کنن، تک به تکشون باید برگردن ایران تا آخر عمر برای ملت ایران مجانی کار کنن. به گور پدرتون خندیدید یک کشوری با 22 میلیارد دلار ذخیره ارزی به روز انداختین که حالا کثافت کلام بیاد بشینه تو اینستاگرام بگه ما اشتباه میکردیم، میگفتیم صنعت ایران مونتاژ. تو گوه خوردی به گور پدرت خندیدی مردی که بی‌ناموس دبنگ. تو غلط میکنی به وقتی ادعا میکنی میگی من روشن فکرم، من دانشجو. اشتباه میکنی در سیاست. ما اشتباه نداریم. هر کس در سیاست اشتباه میکنه بعد خدافظی کنه بذاری کنار، تموم شد. شما حق نداری در سیاست اشتباه بکنی، دو مرتبه به کارت ادامه بدی. تو به گور پدرت میخندی اشتباه میکنی. مردی که مگه سرنوشت یه ملت، مگه ملت ایران موش آزمایشگاهی که بیفته دست تو روانی؟ بی‌ناموس بی پدر و مادر حشیشی که از سن و سن 16 سالگی حشیش میکشیدی که حالا افتادی به کوف کردن ویسکی. مردی که یه دونگ که حالا بیا بشینی بشه لگن فروش دوز، بعد بگی من که نمیخورم، من سالاد میخورم، مهمونا مرغ میخورم. اون پاچه مرغ اون وقت میدونی به کجاتون فرو کنی؟ بی پدر و مادرها، روزی 100-150 تا جوان مردم دارید تو زندان ها از شیراز و اصفهان و خوزستان و لرستان و کرمانشاه و تهران این ورور، روزی 30-40-50-100-150 تا جوان مردم دارین اعدام میکنین، بعد 3-4 تاش لو میره، بعد تا لو میره میین خارج از کشور زالو رو میفرستین با یه حروم لقمه کثافتی میفرستینش اونجا برامون جنگولک بازی را بندازی، بعد برای ما اینجا کمپوزیسیون سازی درست میکنی. یه ملت گوش کنی، یه بخشی تو وزارت اطلاعات هست، این وزارت اطلاعات اینا خیال نکنید زیادن ها، کمن، ولی بخش دارن. از کی یاد گرفتن؟ کره شمالی. از کی یاد گرفتن؟ شوروی و روسیه کلونی. از کی یاد گرفتن؟ معمر قذافی. اینا معلمشون چگوارا بوده، معلمشون کاسترو بوده، معلمشون قذافی بوده، معلمشون صدام حسین بوده، دستشون با صدام تو یه کاسه بود، جفت رژیما رفتنی بودن، با هم تبادل کردن، تبانی کردن، جنگ 8 سال راه انداختن که بعد 2 سال صدام فهمید چه غلطی کرده. ملت اینا تو وزارت اطلاعاتشون بخش دارن، یه بخشی دارن اپوزیسیون سازی، پرونده درست میکنن به عنوان پرونده سیاسی، زندانی سیاسی، نویسنده سیاسی، کنشگر سیاسی، دست کلنگ سیاسی، زهرمار سیاسی، فلان فلان شده سیاسی، فلان فلان کجا میفرسن اینا را همه رو میفرسن خارج از کشور. خارج از کشور میان چه غلطی بکنن؟ میان اینجا برای ما میشن کنشگر سیاسی، برای ما میشن اینجا ورزشکار سیاسی، نویسنده سیاسی، زهرمار سیاسی، همش هم اپوزیسیون سازیه، همش اپوزیسیون سازی. کی درست میکنه؟ وزارت اطلاعات. چرا این کار رو میکنه؟ به دلیل اینکه خارج از کشور رو سر کار بذاره. چرا خارج از کشور سر کار بره؟ که نگاهش نره به سمت اصل داستان. یعنی کی؟ اعلیحضرت، سیروس، رضا شاه دوم، پهلوی سوم. برای همین 5 سال بهتون میگم فقط چشمتون به اعلیحضرت باشه، فقط چشمتون به اعلیحضرت باشه. هر کس تو خارج از کشور، مهم نیست کی، این راحت بزنم آب پاکی بزنم رو دستتون، هر کس تو خارج از کشور به شما گفت من رهبر، من سازمان، من قهرمان خوشبختی، من آمدم، من ملت ایران، همش چرت و پرته. من 35-6 ساله تو این لجنزارم، گول هیچ کس رو نخوریم. آقا بفرما حزب مسروقه میگه رادیو زدیم، رادیو مسروقه، بعد اولین کسی که میاریم زالو شد مثل جریان هادی خورسندی. آقای خورسندی به شش بدجوری حمله کردن، بی تربیتی کردن، به اینم بی تربیتی کردن. خب چرا اعلامیه نمیدید که جوانای مردم دارن اعدام میکنن؟ ملت همشون مزدورن. گفتم بهتون یک جمله من، یک کلمه من، یک لغت من، یک حرف من بالا پایین شد سر منه بزنید. تمام کسانی که تو خارج از کشور نشستن تعداد میان پرستاشون به 10 تا نمیرسن، به شرافت بشری که بهتون دروغ بگم، به شرافت بشری سوگن. اگر تعداد من مرده ها رو دارم حساب میکنم، دارم استاد فاضلی رو میگم، استاد فرخزاد رو میگم، استاد مانوک رو میگم، تازه مرده ها رو دارم حساب میکنم، به شرافت بشری 10 تا خیلی بخوام خوش باشم 15 تا.
خب به اسم مشروطه. خب ببینید وای میسن چه نطقی میکنن، میگن شاه و رضا شاه هم نوکر مردم بودن، باید برای مردم نوکری کنن. شاه ها نوکر، نوکر جد آبادتونه وای در ظرف زدنتون. مگه خانواده پهلوی به ما چک سفید امضا دادن بیان مملکت بسازن، هر 20 سالی هر 15 سالی بریزین تو خیابون فوش بهشون بدین؟ باریکلا به پادشاه کنونی، آفرین، درود به شعور و شرفت اعلی حضرت رضا شاه دوم. چقدر قشنگ وایسا. من گول پدر و پدر بزرگم نمیخورم، من اشتباه پدر و پدر بزرگم نمیکنم. باید بفهمید پدر و پدر بزرگ من خوب بودن یا بد بودن. بد بودن، خب بد. پس این حالتون چیه؟ انقلاب کردی دیگه. آقا پدر پدر بزرگ من بد بوده، آقا پهلوی بد بوده، دیکتاتور، استبداد، چکمه، شلاق، 28 مرداد، ننگین، کودتا، بخور بخور، پولا رو بردن خوردن، دزدن، وابستن، هم همین رو گفتین دیگه. آروتون شد یه چی کار من داری؟ چه کار من داری؟ آها، اگر نه پدر خوب بوده، پدر بزرگ خوب بوده، خدمت کردن، انقلاب شکوهمند سفید شاه و مردم بوده، متحدالشکل کردن لباسا بوده، بیمارستان بوده، پلو مرغ بوده، چلو کباب بوده، دانشگاه بوده، سواد بوده، امنیت بوده، ارتش مقتدر بوده، اگه اینا رو که الان دوزارتون افتاده خیلی خوب، تشریف برید تو خیابون، همینطوری که گفتین خمینی ای امام، خمینی ای امام، روح منی خمینی، با تشکنی خمینی، مگه نگفتی؟ چرا؟ حالا بیا تو خیابون بگو رضا رضا پهلوی، این از شعار ملی، رضا رضا پهلوی، این از شعار ملی، جاوید شاه، کدوم شاه؟ رضا شاه، تنها راه رهایی بازگشت پادشاهی، رضا شاه روحت شاد شاهنشاه. بله بله، باید از من معذرت بخواین. بله، حالا من نمیخوام اینو بگم، طرفدارام هم که شوتن، اقلا طرفدارام، اونایی که ادعا میکنی جلو دوربینا میشینی منم میکنی، بیاین آخه بگین تو دل من داره چی میگذره. آره، ما باید به از خانواده پهلوی معذرت بخوان. ما ملت ایران یه معذرت خواهی به این خانواده بدهکاری، خیلی بدجوری هم بدهکاری. آبرو حیثیت یه خانواده با آبرو رو بردیم، آوارشون کردیم تو دنیا. پدر تو مصر خاکه، دختر تو فرانسه خاکه، اون یکی تو آمریکا، اون یکی اینور، اون یکی تمام قبرسونای دنیا پهلوی خاکن. کی اینا رو خاک کرد؟ ما کردیم، ما ملت پهلوی رو کشتیم. حالا تو چشممون کور تا دندمون نر که دیگه از این غلطای زیادی نکنیم، تا یابو برمون نداره، تا نرفتیم دنبال یه آخوند شپش و یه کثافت آفتابه به دست بی سواد، که مردی که تمام حرفش از اول تا آخر شکم و زیر شکم بود، مردی که همون شده ره. حالا که این چوبو خوردیم، بچه هامونو کشتن، از اون بچه چی بود اسمش، پیر فلک 6-7 ساله، از اون بچه نابغه بود، اون از اون بچه کشتن تا سناتور 90 و چند ساله با صندلی چرخ، دروغ نمیگم. حالا که بچه هامونو کشتن، حالا که مادر پدرامون به این روز افتادن، حالا که امام تشریف آوردن گفتش محمد رضا تو چه کردی برای ایران، تو یک ایران ویران کردی، یک قبرستان آباد کردی. ها، حالا ببینین قبرستان کی آباد کرده، قبرمون شده سه طبقه. تازه واسه مرده هامون هم دارن درجه میزنن، مرده های بالای شهری، مرده های بالای شهری. مایتیله نداری؟ نه، خاکش کنی دم مسترا، وضعت زیاد خوب نیست. آره، خاکش کنی نیمه دونورتر مسترا، وضعت خوبه. آره، خاکش میکنیم اینجا، بارگم واسهت میزنی، میخوای سه طبقه بذاری، هم خودت هم ننت هم بچه هاتم اونجا خاک کنی. آره هست، همه نوع قبر موجود است. دندمون نه، تو چشممون کور که نیاین اون مرد بزرگ رو، اون خدای بیبدیل تاریخ بشریت رو که چلو کباب داد به ملتی که نون جو میخورد، از 100 تا ایرانی 99 تاش سوزاک و سفلیس داشت، تراخون داشت، کچلی داشت، یه ملت مفلوک معلول بدبخت بیچاره بیابانگرد آواره، چه اصلا ملتی نبود، امت هم نبودیم، مثلا هیچی نبودیم ما. هر گردن کش قد داره کشی یه تیکه مملکت گرفته بود واسه خودش. اون تو خراسان باجخوری میکرد، اون تو همدان باجخوری میکرد، اون تو شیراز باجخوری میکرد، همه جا باجخوربازی بود. یه مملکتی ساخت خانوم ایرانی با دوست دختر، دوست پسرش، مینیجوب دیگه چیه، از جاده شمال که وارد میشدی دیگه بیکینی میپوشی، ویسکی و غلستش نوار ایرانی، ماشین ایرانی، ویسکی ایرانی، اشغال ایرانی، ماچ ایرانی، تا بره تو دریای ایرونی. بعد گفتن که نه من حاضرم امام بیاد گونی بکنم تنم، تو چشمت کور بشه حالا باید کفن بکنی تنم. دوباره میخواین اونجوری باشید؟ بله، تشریف برین تو خیابونا، مرده و زنده آخوند رو بیارین جلو چشاش تا کشور درست بشه. و
و السلام علیکم و رحمت الله، لعنت به روح روح الله. فعلا قسمت اول، تا بیم بپردازیم به قسمت دوم. بله، میگه سالی که نیکوز از بهارش پیداست، رضا احمدی از اول برنامهش پیداست. از اول که اینجوری با فشار شروع کنم، ببین آخر دیگه اینجا قشو زدیم کنم دید. جناب مهندس شماره یک و دو رو لطف محبت بفرمایید. مردیم اینقدر حرص و جوش خوردیم از دست خودمون. من فرشته کرد کرمانشاهی لیره اعلام کم تهدید و ترور شاهنشاه علی حضرت رضا شاه دوم محکومه و حلی رو اعلام کم جوان مردی مستوفی و هر آشقاله که ایوه نماینده ایمه مردم کرد و مردم ایرانی ایمه ایرانی نخومن ایرانی زانیم و فقط و فقط اطمینان و رضا شاه دوم پهلوی سوم دیدیم و فقط و فقط زانی من رضا شاه دوم توان ایران آباد اوکی ای و فقط خاطین را خون رشانن و را بدبخت کردن مردم کرد و مردم ایران مردم کرد ای و قبول نیرن ایمه کشت من خومن ایرانی زانی مارا ایران گیان مانده گیان من فده ایران گیان من فده رضا شاه دوم خاینده ایران جاویز شاه سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی. خب اول شعار بچه‌هامون رو دیدیم و پیام این بانوی شریف کرموشایی رو شنیدیم. بچه‌ها حمله کنید، بچه‌ها مبارزه ادامه داره، بچه‌ها نبرید، بچه‌ها جا نزنید. من بهتون الکی حرف نمیزنم. فرقه تبهکاران لب پردگاهه. بابا دارن خودشون میگن دیگه، آقا داره میگه جوون مردم رو گرفتیم، میگه تموم کارتون. از سر موضوعات میگه جنو، میگه نه بزن بکش اعدام کن، نوبت ما هم میشه. امروز که تو منو پشت این میله ها کردی، فردا خودت پشت این میله هایی اگه سالم موندی. دارم به همه شما پاسدارا میگم، بسیجی ها پاسدارا، برگردید به سمت ملت. همه تون شناسایی شدی. برای من تو کانال تلگرام خودم روزی حداقل 50 تا 60 تا 70 تا 30 تا 40 تا همینطوری پیام میاد. امروز اینم شناسایی شد، امروز اینم شناسایی شد. تو بهبهان، تو نمیدونم جهرم، تو یزد، تو سبزوار، تو اونور بروجرد، همینطوری کارت شناسایی این فلون فلون شده است، شناسایی شد، این شماره موبایلش، این عکس ننش، این عکس باباش، تازه زن گرفته، زنش فلونیه، بچهش تازه اونجوری شده. جد و آبادتون شناسایی شدن، چون دیگه نه دیسکو وازه، نه سینما رو گذاشتین، هیچ تفریح نشین. ملت همینطوری که شما رفتین تو کوچه ملت، ملت هم رفتن تو کوچه شما. همین که شما از چیکو پیک مردم با خبرین، آها این قسمت بالای شهره، اینجا بخور بخور و دریاکشی و عرق خوری، این خونه حاجی فلانه، این خونه آقا فلانه، این خونه علی پروینه، این خونه دایی، این خونه فلانه، اون ملت هم شماها رو شناسایی کرده. این خونه این بیناموس بسیجی، این رو میبینین پاسدار، این از اون حزب الله است، این کسی که یواشکی از اون پشت میره چماق کشه، این نماز جمعه میره، این آنتن محله، این اونیه که میره شبا یواشکی تو بالا پشتمون کیا بشقاب گذاشتن. همتون لو رفتید، یک بزن بزن تو راهه. فقط با این تفاوت که این ور که شماها باشین 7-8 هزار نفر، نه 20 هزار نفرین، این ور 80 میلیونه. حالا تو حسابش رو کن، هر یه دونه تون به پست چند تا ایرونی میخورید، یعنی 100 هزار تا ایرونی سر یه دونه بسیجی خراب میشه. دیدید که چند صد نمونه رو دیدید که وقتی ملت میرسن تو خیابون گیره تو میارن چیکار تو میکنن. دیدید که چجوری میزننتون که شاشبن میشید. حالا هنوز به قدرتید، هنوز دست به دست اصله دست شماست. حالا اون روزی که ملت داره شروع میکنه میگه وای به روزی که مسلح شویم، وای به روزی که مسلح شویم، یادتون میاد گفتم دعا کنید این حرف دهان ملت ایران نیاد بیرون، وای به روزی که مسلح شویم. میدونید دیگه معناشو، شما هم دل انقلاب اومدید بیرون دیگه، خودتون میگین انقلاب اسلامی،
وای به روزی که مسلح شویم، بلایی به سرتون بیاریم، بلایی به سرتون بیاریم که نه راه پس داشته باشین نه راه پیش، هیچ رقم هم دیگه نمیبخشنتون. یعنی تا اعلیحضرت بخوان سوار سرزر هم اعلیحضرت بخوان سرزه بدون هیچ برنامه‌ریزی بپره سوار هواپیما، خود ایشون هواپیما رو روشن بکنه، گازش رو بگیره، بخواد برسه ایران، ایران فاکسازی شد. این راحت بهتون بگم، برگردید به سمت ملت، برگردید به سمت ملت. یادتون نره این برنامه امشب منو، یادتون نره که خود من بیام اینجا پخش کنم بعد خودم بگم خودم نمیتونم ببینم. یادتون نره چی بهتون گفتم و که بزننتون بین دو تا ماشین وسط مثل کروازجرتون بدن. این بلا رو ما هم سر خارجی خارج از کشوری ها در میاریم. بله، نه مثل شما ها، برشون میگردونیم ایران، اونجا کارشون داریم. لگم فروش دوز باید بیاد، تیم طویله پارس باید بیاد، جمشید چاره‌ای باید بیاد، اون ساربون باید بیاد، برتون میگردونیم. خواننده هایی که میرن میخونید، اون روسین کنسرت میذارید، باید بیاید. ما میخوایم بیاید کنسرت بذارید برای ما، باید بیاید اونجا بگید، بگید وقتی رسید بعد جوری رسید. فرامرز اصلانی باید تشریف بیاره حتما بگه اگه یه روز بری سفر بعد جوری با خودت میری بی خبر. باید بیا، آقا ما میخوایم بشیم کنسرتاتونو گوش کنیم. الاغ ماهی باید تشریف بیاره، یاور همیشه معتاد، شطرنگ کلا رو از سرش برداشت، لشکر پیاده برداشت، دوباره میسازم وطن، خیلی بدجوری رسید آهو هنوز نفس داشت. همه باید تشریف بیاری، خودشون، خانواده محترمشون، بچه هاشون، بله همه تون بیاید، ما همه تون رو دوست داریم. فرش قرمز، آبی، سبز، بنفش، همه نوع فرش موجود است، فرش ماشینی، فرش دستباف، فرش با پول، فرش با پول دستی، فرش زوری، شهریار قنبری، منفجرزاده، بله حمید پوانداز، میرزا قاسمی و همه باید بیان. هممون باید برگردیم به کشورمون. این همه نشستیم جلو دوربینا گفتیم ایران من، ایران من، ایران درست شد دیگه، تشریف بیارید دیگه. خیلی بدجوری هم باید تشریف بیارید، تشریف بیارید کاباره میامی، من خودم براتون پاکسازی میکنم، تمیز میکنم، ادکلونم براتون میزنم. بیاید اونجا، باید بخونید، باید بگی زندونی، دیوار زندونی بدجوری بلنده، خیلی بدجوری، قلاب هم بگیری نمیتونی ببری اون. آره همون بلایی رو به سرتون میاریم که به سرمون آوردید. بله تشریف بیارید، همتون تشریف بیارید. بله که جوونیمون رو چال کردید خارج از کشور، کنسرت میذاشتید، بعد رسماً علناً داشتید مچلمون میکردید. مایه تیله ها جمع شد، شد آجر خونه های میلیونیتون تو لجنجلز، پاریس. بله حمید پاندازی که معلوم نیست تو کجای کره زمین خونه داره، پول خونتونه. جناب مهندس بریم لطف و محبت بفرمایید بریم تو دو تا عکس ها 3 و 4. بچه زنگم بزنید دستمون درد نکنه. نیروهای انتظامی یادتون باشه چی بهتون گفتن، دخترای مردم موهاشون رو میگیرین میکشین تو خیابونا رو. باشه اگه همینطوری مثل گونی برنج نکشیده میتون تو خیابون، گونی برنج چیه؟ اینه کیسه زباله. همینطوری بچه‌ها میکشنتون تو خیابونا، این تو عمری اون تو عمریا نیست، بعد بلای سرتون میاری. بریم عکس ها رو نگاه کنیم، 4 و 5، یعنی 3 و 4، همون بلایی رو به سرتون میاریم که به سر ملت آوردیم. خانم آقایون، این آشغال زاده، کثافت زاده، مزدور، اسدالله اسدی، بی ناموسا، چه اسمای عجب و وجبی هم دارن. به خدا عربن اینا، تو قیافه اینو نگاه کن، پدر و مادر به ایرانی میخوره این؟ این قیافه ایرانی میخوره؟ مرگه اصلا داد این در ایران زمان شاهنشاه آریامهر تو محل ما رد میشد، به خدا قسم، به خدا قسم، به خدا قسم، همسایه های ما زنگ میزدن کلانتری هش میگفتن یه اسقر قاتل، داداش اسقر قاتل اومد، یه اسقر قاتل زنده شد. یعنی شما نگاش کنید، والا اسقر قاتل به این شرف داشت، آقا آزاد شد. دیدید؟ بله. چلو مهندس بعدیرم لطف موقعت بفرمید، اسقر قاتل و بلژیک اسقر قاتل و آزاد کرد. بفرما. چرا؟ به خاطر اینکه جمهوری اشغالگر اسلامی یاد گرفته، یعنی با گاوبندی خود اروپایی ها به بلژیک، به جمهوری اسلامی میگه اینه بگیر که ما بهانه داشته باشیم به خاطر فشار ایرانی خارج از کشور که بتونیم اینو مثلا یه دیپلمات تو رو گرفتیم، یه دزدی از تو گرفتیم، چون اینا خوشون میاد اینا دزدن که یه جلو میرن مجبورن اینا زندانشون کنن، بعد ما بیایم به تو بگیم تو اینو به ما بده ما اونو به تو بدیم. این بیناموسو آزاد کردن، اون بیناموسو فرستادن ایران. این از بروکسل رفت تهران و از تهران اومد بروکسل. دست درد نکنه جناب مهندس. کی این کارو میکنه؟ واسطه کیه؟ خانم بیار کیه؟
سلطان قابوس، نمیدونم طاووس، کابوس برادرش، شوهر ننش، معلوم نیست کی. همین که لنگ و اعلیحضرت به اردشانشاه گفتین لنگ رو ببندی سر این، تو زفار دیگه. خب دیدید این دوتا رو؟ فرمودن بله زمومه. جناب مهندس، پنج و شیش و بیست و لطم محبت بفرمه، دست و گل درد نکنه، قشنگ گوش کنی. نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک از بروکسل به ما پیوسته. خانم صفایی، چقدر دستاورد بزرگی است برای کسانی مثل شما. خانم صفایی، چقدر دستاورد بزرگی است برای کسانی مثل شما. خانم صفایی، چقدر دستاورد بزرگی است برای کسانی مثل شما که می‌خواستن مانع از این توافق استرداد بشن. این یک خبر خیلی خوشی بود که دیروز وقتی که من در مجلس بودم، وقتی اون خبر رو دیدم، واقعا میتونم بگم که به این باور پیدا کردم که در هر صورت این صدای ایرانیاست که به گوش جهان میرسه. با تلاش ایرانی های خارج کشور و با تلاشی که من و حزبم و با تلاشی که من و حزبم و با تلاشی که من و حزبم برای این که توی مجلس این مسئله رو، صدای مردم ایران رو به گوششون برسونیم، که البته الان انقدر این صدا بلنده که خودشون دارن شاهد اون هستن، و مبارزات خستگی ناپذیر مردم ایران به اینجا رسید که هنوز اسدالله اسدی بعد از چندین ماه که قرار بود برگرده به ایران و آزاد بشه، هنوز آزاد نشده. در واقع این یک پیروزی بزرگ برای ملت ایرانه. به احتمال خیلی زیاد دولت بلژیک دیگه نخواهد توانست کار دیگه ای رو از پیش ببره و به احتمال خیلی زیاد 3 ماه دیگه هم شاهد همین تایید همین حکم خواهیم بود، ولی 100% نیست. الان تعلیق شده تا امیدوارم این قانون اصلا برداشته بشه. من میخوام بگم که آسیب شناسی که من از این چند ماه گذشته کردم اینه که متاسفانه اون جمعی که خودشون رو اپوزیسیون مینامند همبستگی نداشتن. در واقع تنها چیزی که از همبستگی داشتن یه نام بود که به نظرم اصلا برازنده گروه نبود. این احزاب سیاسی هستن که باید دست به دست هم بدن، از هر اندیشه‌ای این انقلاب رو پیش ببرن. تا زمانی که جمهوری اسلامی اونجا نشسته، دعوا و مشاجره سر اینکه کی بیاد بسیار. اونجا کی نیاد فایده نداره. و خیلی متاسفانه این چیزی بود که اتفاق افتاد. ممنونم از زریا صفایی، کامبیز غفوری و عرفان ثابتی. اما من باید اینم اشاره کنم که نکته که مهمه اینه مردم ایران نباید ناراحت بشن. حتی اینجا هم یک پیام مشخص برای ملت ایران هست و اون قدرت اراده ملی مردم ایرانه. ببینید چند ماهی که مردم تو خیابون بودن و خیزش ملیشون رو ادامه میدادن، مدتی بود که هیچ کشوری جرأت نمیکرد این کارا رو انجام بده. میخوام بگم هر آنچه هست در همون خیابان ها تصمیم گیری میشه. حتی دولت های غربی میتونن سر تعظیم فرود بیارن به اراده ملی مردم ایران. ما باید با هم ادامه بدیم. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، قدم بعدی شما چه هست برای پاسخگو کردن دولت بلژیک؟ متاسفانه هر کاری هم که بکنیم اینجا، چه ما بخوایم بریم سوالهای پارلمانی انجام بدیم، چه قربانیان احتمالی این عملیات تروریستی برن به دادگاه شکایت کنن، اون چیزی که از دست دادیم از دست دادیم. و اون هم سپاس از شما جناب مهندس آچی گرامی. خب خوب گوش کن خانم دریا صفایی، امیدوارم این آخرین باری باشه که من با شما و با همسرتون بشیرتاش گفتگو میکنم. سال گذشته اعلیحضرت دستور دادن در 13 خرداد که باید شفاف سازی بشه، و البته ما میهن پرستان واقعی و راستین که دوروبر اعلیحضرت نیستیم و چابلوسی نمی کنیم و خودمونو به ایشون وصل نمی کنیم و مدام رو خط تلفن ایشون نمیریم و مزاحم خودشون و خانواده محترمشون نمیشویم و تقاضای پول و مصاحبه و امضا و عکس نمی کنیم، مصر اگر میریم یه طوری میریم که کسی نفهمه، پاریس طوری میریم که کسی نفهمه، از عکس گرفتن سر آرامگاه خدایگان و والحضرت شاهدخت لیلا پهلوی نمیایم امتیاز برای خودمون بخریم، یک جایی یه عکسی با اولیا حضرت یا با خود اعلیحضرت داریم، اینو در فیسبوک در اینستاگرام بذاریم، تو پروفایل هم بذاریم که محبوبیت جذب کنیم که نگاه کن من بودم، بعد یه جوری وای میسیم عکس بگیریم که من دارم اینجا اعلیحضرت رو نصیحت میکنم، اینجا دارم به اعلیحضرت پیشنهاد میدم. ما این کارا رو نکردیم و نخواهیم کرد. همیشه هم گفتم، بازم میگم، روزی افتخار زیارت پادشاه ایران رو داشته باشم و داشته باشیم ما میهن پرستان باشرف، سرمون پایینه مثل یک سرباز، فقط گوش میکنیم.
اگر پرسش بشه پاسخ خواهیم داد، کوتاه و مختصر و مفید. دست اعلیحضرت میبوسیم میایم. هدفمون هم این نیست که بگیم ایشون خداست، هر چی بگه همونه. نه، ما اعلیحضرت رو برای ایران میخواهیم. ما معنای میهن پرستی رو از رضا شاه بزرگ بنیانگذار ایران نوین و خدایگان آریامهر بزرگ بنیانگذار تمدن نوین و اعلیحضرت سیروس رضا شاه دوم پهلوی سوم بنیانگذار سکولاریسم یاد گرفتیم. ما درس میهن پرستی یاد گرفتیم. ما یاد گرفتیم برای ایران چابلوسی نکنیم، چون پادشاهان پهلوی احتیاج به چابلوس ندارن. پادشاهان پهلوی مرد میخوان، زن شجاع میخوان، سرباز میخوان. وگرنه ایشون میتونه، همه دوستشون دارن، هر کی ایشونو ببینه میخواد قربون صدقهش بره، دستشو ببوسه، پاشو ببوسه، بالاخره یه جوشو ببوسه. ولی ما این کارو نمیکنیم. ولی احترام و ادب و حرمت پادشاه نگه داشتن، بله اون یه داستان دیگری است. نه پشتش میدویم، نه جد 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 جد. نه، ما اینطوری این کارو نمیکنیم. حتی اعلیحضرت به ما اجازه بدن ما بنشینیم، سعی میکنیم باز ننشینیم، چون فرمودن اجازه دادن ما مینشینیم. اینا یه تربیتاییه که دیگه از بچگی بعد تو خونت باشه. اینا تربیت خانوادگیه که متاسفانه در جامعه بشری رخت سفر بسته است، نقطه سر خط است. اما خانم دریا صفایی یک سال پیش به طور غیر مستقیم گفتم صداهای بدی داره میاد از بروکسل، از بلژیک. ما سازمان میهن پرستان، برای اولین بار دارم میگم، ما همه نوع آدم تو سازمان میهن پرستان داریم. مامور اطلاعاتی داریم، مامور امنیتی داریم، ماموران دیگری داریم. و بانکمون هم پره بانک، نه بانک پول، بانک اطلاعاتیمون. و هر چیزی رو به جا رو میکنیم، یعنی وای میسیم که سقف پر بشه، بعد بریم آرشیو رو بکشیم بیرون، بیم بگیم حالا ملت. ما دو تا برنامه میذاریم برای دریا صفایی و بشیرتاش. هیچ مشکل شخصی هم ما با شما نداریم، من نه مشکل شخصی با شخص شما و شوهرتون دارم و رفقاتون، نه با شما قصد رفاقت دارم، نه میخوام بزرگتون کنم، نه کوچیکتون کنم، نه تحقیر کنم، نه من هیچ کاری به کارتون ندارم. شما برعکس با ما کار دارید. آدماتون رو تو کلن فرسادید، تظاهرات بچه های ایرانی رو به هم زدن. چون آرشیوم تکمیله، بعد یک سال صبر کردم که با قدرت بیام حرف بزنم. چون شما میتونید آقا کجا؟ کی بود؟ میگم اول نشو، با رضا احمدی داری حرف میزنی. او تظاهرات بچه ها رو تو کل نفوذ کردید، تو بروکسل نفوذ کردید، تا تو لندن، تا تو استکهلم نفوذ کردید. فحاشی ها توسط رفقاتون تو اینستاگرام به ما شد، ترورای شخصیت چه که اونا یه داستانهای دیگری است که ما واردش نمیشیم، چون من مسئله شخصی با کسی ندارم. اونو تیم دیگر میهن پرستان به داد رضا دزده و اون باند میرسه و کسانی که میرن با اونا گفتگو میکنن به اسم مشروطه خواه، که اونا هم پرونده هاشون برای ما هست، یه دهشون تو پلتاک، ما اونا رو میشناسیم. اوکی؟ اما حساب من با شما، چون الان روی سخن من با شماست، از سازمان میهن پرست و حسن و حسین بیم بیرون. وقتی شما وارد کارزار سیاسی میشید باید پاسخگو باشید. یعنی شما حق دارید برنامه های منو برید نگاه کنید، ازش اشتباه بگیری بیرون. نه ملا لغتی، از این بازی با من نمیتونید بکنی. شما که هیچی، خداهای شما هم نمیتونید از این بازی با من بکنید. من خودم اصلا اهل بازی هم. اما منطقا باید برنامه ها رو برید نگاه کنید، ثابت بشه مزدور بودن، خائن بودن، دروغگو بودن، رو دو صندلی نشستن، اینجوری گفتن، اونجوری گفتن، با سواد بودن، بی سواد بودن. نه اینکه مثلا رضا احمدی دیروز اومده بگه حسن یا گفته حسین. نه اینا، نه اینا ملت زرنگ شده. شما وارد کارزار سیاسی شدید به اتفاق شوهرتون. در طول نزدیک به دو سال اخیر به ویژه خیلی شیطنتا کردید. ما خیلی صبر کردیم که مدارک و پرونده ها درست بشه. جمعه گفتم، امروزم میگم، امیدوارم که پرونده امشب تعطیل بشه، چون آرشیو هست، خیلی هنوز فیلم و اینا هست، ولی امشب تمومش میکنم.
اگر دوست دارید ادامه بدید، خواهش میکنم لطف کنید ادامه بدید که ما پرونده های بعدی رو بیاریم که ما هم ادامه بدیم. همه نوع ادامه دادن موجود، یعنی بعد آدم بیاریم مصاحبه بکنیم، گفتگو بکنیم، هی موضوع رو بازترش کنیم. به نظر من بهتره که شما پاتون رو بکشید کنار. چرا؟ عرض میکنم کسی رو که من جلو دوربین تلویزیون بیام و افشاش کنم میشه مهره سوخته. اینو با قدرت میگم. نمونه هاشم برید بپرسید. شما و شوهرتون شدید مهره سوخته، مثل علی تجزیه. علی تجزیه رو من سوزوندمش، تموم شد کارش. چرا؟ چون همرزما وقتی که من میام میگم بچه های همرزما، بهشون خطو میدم، مدارکو در میارن میذارن رو میز، تموم میشه. دیدید حالا یکی بعد از دیگری آن کسانی رو که تو این 5 سال من افشا کردم، دیدید کار به کجا کشید؟ رسما به پادشاه مملکت و به همسرشون فحاشی کردن، یعنی فحش رکیک دادن. همونایی که به پادشاه میگفتن طرفداران شما فحاشن، چاقو کشن. پس عفت کلام مشخص شد از کجا میاد. وقتی میگم حزب مسروقه، دروغ نمیگم، چون حزب مسروقه رفیق جونجونی شما هاست تو بروکسل، بهتون پرچم میداد، با پرچم حزب مسروقه میومد اونجا. اونم دستش تو کاسه شما هست. شما یه تیمید، یک گروهید، یک گروهی که یه سرتونم تو کاناداست، یه گروهی هستید که شرکت میزنید برای خودتون و پولسازی و چه و چه و چه. اونم بمانه بشه. دارم بهتون میگم که بدونید که ما هم میدونیم، یعنی الکی نمیام بلوف بزنم اگه فلان بکنه مثلا پرونده‌هاتون میاد. نه، دارم بهتون میگم که هست همه چی، اما فعلا تو این چارچوب بهتون میگم. فیلمتون الان نشون دادی، ضد و نقیض داری میگی، شما نماینده خودتون میگید، من که نمیگم. شما باید به ملت ایران توضیح بدید چگونه از ایران بیرون اومدی، چطوری اومدی ترکیه بنا به گفته همسرتون، چطوری همسرتون از بلژیک میاد ترکیه، شما رو ور میداره میبره بلژیک، و بعد شما چگونه وارد پارلمان بلژیک میشی و چگونه میرید توی اون حزب دست راست میانه، حزبی که بنمایش تجزیه خواهان تجزیه بلژیک رو نمیکنه. شما نمیتونید بیایید به من بگید نه آقا این گونه نیست، سعی کنید نکنید این کارو، اگر میکنید در حضور ملت لایف، چون من احزاب اروپا رو فول فول میشناسم. از شما خیلی، من حزبی که شما توش هستید از شما تاریخچه‌شو بیشتر میدونم. از همین امشب برید راجبش بخونید، از من سوال کنید ببینید میدونم یا نمیدونم. خب شما چگونه با اون حزب رفاقت میکنید؟ حتی یه بار تو تلویزیون اومدید یه زن عرب با اون مانتو و با اون یارو روسری به شما یک جمله زشتی گفت، به شما فحاشی کرد، شما هم اون جمله رو تکرار کردید، ویدیوش هم هست موجوده، و به خاطر همین شما خیلی سر صدا را انداختی تو بلژیک که گفتن ای این خانم از خون ماست، این ضد زن مسلمونه، پس این میتونه بلژیکی باشه. شما اهل جار و جنجالید خانم دریا صفایی، برای همینه که میرفتی تو استادیوم فوتبال، برای همینه که رفتی تو مسابقات جهانی والیبال که والیبالیست‌های جمهوری اسلامی مثلا به قول خودتون هله کنید و مبارزه کنید به اون شکل، اونم نشون میدیم و چه و چه. شما یه خانمی هستید اهل جار و جنجال مثل شوهرتون، سر صدا را بندازید. چرا سر صدا را بندازید؟ مطرح بشید. چرا مطرح بشید؟ خودتون رو به خانواده پهلوی نزدیک کنید. چرا نزدیک کنید؟ دین 3 تا نقطه، اون 3 تا نقطه برنامه آینده است. یه چیزی رو بذارید بهتون بگم، نه فقط الان حرفم شخصی با شماست، حرفم با همه کسانی است مثل شهریار آهی و مثل دیگران که خودشون رو مدام میخوان به اعلیحضرت نزدیک کنن. من با هیچ خدای رو در واسی ندارم. خب مثل نادر صدیقی که خیلی خیال میکنن اون خیلی جناب عالیه. خب محاله من انگشت رو کسی بذارم تاییجش باد نده، محاله. خوب توجه کنید، ما میهن پرستان، ما سربازان، ما بچه نظامی ها، من نظامی نبودم، ما پدرم نظامی بوده، ما بچه نظامی ها، ما کسانی که تو خانواده ارتشی بزرگ شدیم، یعنی پدرمون یا تو شهربانی بوده یا تو ژاندارمری بوده یا نیروزمینی یا هوایی یا دریایی، توی عضو یه ارگان نظامی بوده، ما کسانی که نون نظامی خوردیم موظفیم که از جان پادشاه دفاع کنیم و این کارو داریم میکنیم.
پرستان کار دارن. تو ایران مشخص میشه کی میره دور و بر اعلیحضرت. تو ایران همه چی مشخص میشه. اینجا ما هر چی بگیم بی خیال. اینجا خیلی من الان میتونم اینجا به شما بگم من 6 دفعه اردوی تیم ملی انتخاب شدم، گفتم نه نمیام به خاطری که مثلا حسنم اونجاست. کو مدرک؟ خالی بندیه. بنابراین تا موقعی که شما اهل جنگولت بازی و کارهای خودتون هستید با شوهرتون بشیرتاش، ما کاری باهاتون نداریم. 4 تا فوش هم از رفیقاتون ما میخوریم، 4 تا فوش هم میدیم بچه‌ها بهشون بدن. راحت بهتون بگم. مثل اون پسر راحت توپله که حالا مدارک اونم نشون میده. همون که تو آلمان عربده میزد میگفت نگید جاوید شاه ملت اینترنت نداره. خب از دوستان صمیمی شماست. که مردم رو تشویق میکرد میگفت برگردید بری جمهوری اسلامی. تو تلویزیون جام جم جمهوری اسلامی نشسته، فیلمش هست. بعد میگه من دکترای لیسانس علوم سیاسی دارم، لیسانس برقم دارم، مدرک خبرنگاری هم دارم، شعرم میگم. ماشاءالله تو که اینقدر چیز میذاری پس وضعت خیلی خوبه، پس چرا میرید پیش جمهوری اسلامی میشینی؟ بنابراین تا موقعی که روی خطی وایستادی ما کاری بهت نداریم. ما میهن پرستان یه خطی داریم. خط ما خاندان پر افتخار پهلوی، مخصوصا سیروس پهلوی سومه. کسی بخواد به حریم هوایی، دریایی، زمینی، زیرزمینی اعلی حضرت نفوذ بکنه، ما بفهمیم، نه حس کنیم، ما بفهمیم با سند و مدرک میخواد نفوذ کنه، مرده و زنده شو میاریم جلو چشاش. گوش کردی جمله رو؟ مرده و زنده شو میاریم جلوش، پای همه چیش وای میسیم. یعنی پای رفتن پشت میله های زندان، پای رفتن پشت میله های زندان، پای رفتن پشت میله های زندان، پای رفتن توی قبرستان تو خاک بمیریم. چون ما فقط یک امید داریم، اونم این آقاست، این شخصه، این شخص، این آقایی که عکسش اینجاست، اعلیحضرت سیروس رضا شاه دوم پهلوی سوم. این آقا برای ما، برای ما میهن پرستان خداست، پیغمبره، کتاب آسمانیه، عصای موساست، قرآن، تورات، انجیل، محمد، مسیح، موسی، زرتشت، کتاب اوستاست، تمامیت ارضی، عشق، وجدان، شرف، ناموس. این آقا، این آقای ما، این شاه ما، همه چیز ماست. یعنی دین ماست، ناموس ماست، شرف ماست، آبروی ماست، حیثیت ماست، تاریخ ماست، فرهنگ ماست، ایران ماست، مادر ماست، پدر ماست، آبجی ماست، داعش ماست، زن ماست، شوهر ماست، همسر، هر چی رو ما دوست داریم در این آقا تجلی شده، در این آقا ما میبینیم. تموم شد. پس کسی که بخواد به عشق ما، چون بالاخره یکی هست مسلمونه، یکی مسیحیه، یکی ارمنیه، یکی عشقی زنشه، یکی عشقی بچه‌شه، یکی عشقی کفترشه، هر کی یه عشقی داره، هر کس بخواد به عشق ایرانی دست درازی بکنه، دستاشو میندازیم از کف، یا باید دستمونو بندازه. من معنای مبارزه رو میدونم، من با شما در جنگم، من همه شماها رو به چشم دشمن میبینم. چرا؟ چون شما هم ما رو به چشم دشمن میبینید، درستم میبینید، ما دشمن شما هستیم و شما هم دشمن مایید. ما هیچ اتحادی با شماها نداریم. 5 ساله دارم میگم، 500 سال دیگه هم میگم. پادشاه فرمودن امروز فقط اتحادا، این جیگر میخواد این حرف، این بهش میگم میهن پرستی. ما با شما هیچ اتحادی نداریم، با هیچ کدومتون اتحاد نداریم. هر کس هم با شماها گفتگو کنه، اونم میره تو لیست دشمن. دعوای ما با لگن فروش دوز رفیق جونجونی شما سر چیه؟ چون میره وای میسه در کنار دشمنان پهلوی. پس تو دشمن مایی، مرده و زندت میارم جلو چشات که آوردم جلو چشاش. خودشون یارو بچه باز خراسان، ولشو نمیکنم. شما اهل جار جنجالی، شما میخوای مطرح بشی، خودتو به اعلیحضرت نزدیک کنی. چون میخوای نزدیک کنی، یه برنامه جمعه، یه برنامه هم الان، یعنی بهت کارت زرد دادم. میخوای ادامه بدی، ادامه بده، چون ما مدارک دیگر رو میام رو میکنیم. باید بری دنبال کارتون. تو و شوهرت دیگه حق ندارید به پروپای میهن پرستان بپیچید. تو قسم خوردی به قانون اساسی بلژیک و رفتی تو حزبی که اون حزبی که داری و اون حزب دست راستی،
و دارید برای اونا خدمت میکنید، حقتونم هست، نوش جونتون، به من هیچ ربطی نداره. اما حق نداری قیافه علی گلابی به خودتون بگیرید ایران ایران بکنید. کسی که ایران ایران میکنه استعفا میده از پارلمان میاد بیرون، شما که اهل جار و جنجالی جار و جنجال را بندازی. آی مردم بلژیک، ماشاءالله بلژیکی، فرانسوی، ترکی، هندی هم که خوبه، باید خوب باشه که بری بشینی تو مجلس دیگه. آی مردم بلژیک، آی فلان روزنامه ها، اروپا هم که خوراکش تبلیغات و خوراکش بزن بزن مطبوعاته، پروپاگاندا هم که پشت شما ها ایستاده، با اون حزبی هم که دارید و با اون مسائلی که اون حزب داره که مخالف ورود خارجی ها به بلژیک بود و جار و جنجالایی که راه انداخت. اینا رو خورده خورده میگم که بدونیم آدم بی اطلاعی شوتی جلوتون وای نزده. اوکی؟ با بعضیاتون که باید شوت باشیم شوتیم، با بعضیاتون که باید نیمه شوت باشیم نیمه شوتیم، با بعضیاتون که باید جدی باشیم. ما با هر کدومتون تو کلاس من با هر کدومتون تو کلاس خودتون باهاتون کار میکنم. همه چیزو یه دفعه نمیشه رو کرد، بعد یهو کمپوزیسیون که بیچاره دیگه چیزی تو معده‌اش نیست و تگره میزنه. بنابراین شما که اهل جار و جنجالی باید اعتصاب قضا میکردی. من رضا احمدی به میهن پرستان میگفتم برید پشت این بانو، این سینه سپر کرده برای ایرانیا، یک بیناموسی رو از که تروریست اخراجش کرد چیزش کردن آزادش کردن رفته ایران. ملت بچهای بروکسل، بچهای آلمان، بچهای هلند، بچهای دانمارک و بچه‌ها به حرف من گوش میکردن. من بالای 5-6 هزار تا آدم واسط میآوردم تو بروکسل پشت بیستن اعتصاب قضا کنه. در حضور ملتم دارم میگم، بالای 5-6 هزار تا آدم میآوردم اعتصاب قضا کنه. خودت و شوهرت هم مینشستی اونجا ما اعتصاب قضا میکنیم، چرا این جنایتکارو ول کردید؟ من استعفا میدم. استعفای شما به عنوان نماینده مجلس بلژیک میدونید چه انفجاری به وجود می آورد در پارلمان بلژیک و میدونید که این ابعادش توسط رسانه های فارسی زبان به کجا میکشید. در همین اینتر آشغالی که تشریف میبرید میدونید چه ابعاد وسیعی داشت. اما شما هنوز دارید شیطنت میکنید، هنوز دارید میگید اگر مردم تو خیابونا مونده بودن این یارو رو آزاد نمی کردن بره ایران. نه خانم، مردم تو خیابونا هستن. دولت بلژیک اتفاقا جز دولتایی بود که مخالف آمدن سپاه پاسداران توی لیست ترور بود. نه خیلی، دولت این اروپایی انقلاب ملی ملت ایران رو خوابوندن. مردم ساکت نیستن، اگه ساکت بودن روزی 150 تا اعدام نمی شد. شما دارید دروغ میگید، شما در روز روشن دارید دروغ میگید. چرا؟ چون شما و امثال شما حافظه ملت ایران رو صفر میدونید. شما تصور میکنید ملت ایران یک ملت بیشعور بیسواده و اینو تو محافلتون میگید و این ملت گیج نفهم به دلیل گرانی تخم مرغ و نان و گوشت و بنزین و چه و چه و چه هر روز داره احمقتر و بیشعورتر میشه، پس ما هر رقم که بخوایم میتونیم بازی در بیاری. مثل یه دختره هستش که یه روز میاد موهاشو میبافه، یه روز میاد موهاشو وا میکنه، یه روز میاد میخنده، یه روز میاد فلان میکنه که همه رو گول میزنه. منم جزو کسایی هستم که گهگاهی گول میخورم، مطمئن یه بار گول میخورم و بعد دیگه دمپرشون نمیرم. اوکی؟ و بچه‌ای که باهوشن میدونن وقتی من یکی رو دیگه دمپرش نمیرم یارو بوم میده. اوکی؟ نه، ملت حواسشون هست، ملت محکم ایستاده برای سرنگونی فرقه تبهکاران. انقلاب ایران انقلاب ملی شاه و مردمه، نه زن زندگی آزادی. اون حرفایی که تو خارج از کشور دارید میگی، من محکم وایسادم جلو زن زندگی آزادی، هنوزم میگم. حتی من دنبال مرد میهن آبادی هم نمیرم. این انقلاب ملت ایران، انقلاب شاه و ملت ایران، این انقلاب ملیه ایران. هیچ بالا پایینم توش نیست. به اینم ملت خواهد رسید که رسیده. اگه نمیرسید رضا شاه روحت شاد و خفه میکردید، ولی ملت هنوز رضا شاه روحت شاد و میگه. همین الان پخش کردم تو استادیوم فوتبال تو آبادم. بنابراین شما که اهل جار جنجالید میتونستید جلوی خروج این رو از زندان بگیرید. بله میتونستید، میتونستید وقفه ایجاد کنید، نکردید. چرا؟ چون شما قسم به دولت بلژیک خوردید. خانم شما ایرانی نیستید، شما یک بلژیکی هستید در در مجلس بلژیک، حقتون هم هست مثل اون آخوندیه توی اون طویله سوئد. منتها اون شرافتمندانه میگه من یک سوئدی ام. شما میری میشینی پیش یکی از نماینده های جمهوری اسلامی به نام ابن سینا، اون بی شعور بی سواد نفهم، میشینید اونجا و میگید مردم منو دوست دارن، کشور دوم من. با لغات نمیتونید بازی کنید. ما میهن پرستان باهوش شدیم، ما یاد گرفتیم جواب هر کسی رو چطوری بدیم. ما هم بازی رو بلد شدیم. خانم فقط شماها شطرنج بلد نیستید، ما هم شطرنج بلدیم، خیلی بد جوری هم بلدیم. اتفاقا اون موقعی که شما به ایران
در همین بلژیک رفت و آمد می‌کردی، چون شما سابقه رفتن به ایران رو دارید، از بلژیک رفتید ایران در حالی که شوهر شما مدعی بود شما در اونجا زندانی سیاسی و من با چه بدبختی این از ترکیه آوردمش بلژیک و چه و چه و چه. ما اون موقع داشتیم شطرنج بازی می‌کردیم. اصلا شما سنتون به شطرنج بازی نمیخوره، سن شوهرت هم به این کارا نمیخوره، اصلا سوادش به این کارا نمیخوره. طرز حرف زدنشو داریم میبینیم دیگه. اگه شوهر شما در حضور ملت ایران 10 دقیقه جلو دوربین حرف زد، من دست از تمام ادعای سیاسی برمیدارم. 10 دقیقه بدون توپخ. شماها بوی کباب شنیدید، ارباب بهتون گفته جریان چیه، به اربابانتون بگید اگر 30 سال دیگه پشت جمهوری اسلامی بایستید، رضا احمدی یا نسل منم بمیره، نسل‌های آینده شاهشو برمیگردونه. ما شاه رو به ایران برمیگردونیم خانم صفایی. میدونی چرا؟ نمیدونید؟ الان بهتون میگم. ما شاهنامه داریم نه جمهوری نامه. فردوسی که نگفت جمهوری نامه، گفت شاهنامه. ما شاهرگ داریم نه جمهوری رگ. ما شاه مهره داریم نه جمهوری مهره. ما شاهراه داریم نه جمهوری راه. ما قضای شاهانه داریم نه قضای جمهوری ها؟ ما سخنان شاهانه داریم نه سخنان جمهوری. ما ملت شاه پرستیم چون ایران پادشاهی بوده، نمیذاریم هیچ خللی توش به وجود بیاد. اعلیحضرت فرمودن، فرض کنید منم نیستم، این مرد باهوشه، ذریب هوشی اعلیحضرت رضا شاه دوم پهلوی سوم از پدر و پدر بزرگشون بیشتره. بله بیشتره. این مرد با هوشیاری نخو به ما دادن، اعلیحضرت سر مشخو به ما دادن، خب به ما دیکتر رو سرمشق رو به ما دادن. ما باید با شعور باشیم مشق رو بنویسیم. حزب مسروقه بی شعوره، بی سواده، از دبیر کلش تا سایر شاگرد پادوهاشون بی سوادن، بی شعورن. به همین صراحت که میگم اگه سواد و شعور داشتن آفتابه زالو رو دستشون نمیگرفتن. چرا؟ چون نوکرن. وقتی آدم نوکر میشه تن به هر کسافتکاری میده، مثل منقلی، مثل ساربون، مثل لگن فروش دوست. چون نوکرن، مثل جمشید چاره‌ای نوکرن، وابستن، مزدورن، بیگانه پرستن. ما ببینید با چه قدرتی حرف میزنیم؟ چرا؟ چون میگه نه بدوز نه بترس. ما دوز نیستیم، ما عاشقیم، ما عاشق پهلوی هستیم، ما عاشق این خانواده ایم. برامون اصلا مهم نیست، جالبم نیست که اعلیحضرت راجب ما میان پرستون چی فکر کنن چه بگوین. قدرت رو عشق میکنی؟ بازم میگم برای ما میهن پرستان واقعی نه جالبه نه مهمه که اعلیحضرت راجب ما در این شرایط جنگی الان تو این بزن بزن راجب ما چی میفرمایند، چی فکر میکنن، چه میخواهم بگوین. ما وظیفه داریم ایشون رو بریم ایران. وقتی رفتیم ایران میریم خدمت اعلیحضرت، سرمونو میذاریم در بار پای بارگاه پادشاه، تبر رو میدیم، میگیم اعلیحضرت به خاطر اشتباهاتی کردیم بزنید، به خاطر ایران بزنید. ما تا اینجا میایم جلو. اعلیحضرت معنای سرباز رو میدونن، ما سربازیم ولی چابلوس نیستیم. به موقع میگیم خدایگان، پاشم وای میسیم، نوکرش هم هستیم، دستش و پاشو ته کفشش هم میلیسیم. به موقع هم وای میسیم میگیم اعلیحضرت در شأن شما نیست در کنار معصوم قومی نشستن. اعلیحضرت پیام ما رو میگیرن. چرا؟ چون میدونن ما دلسوزیم، میدونن ما چابلوس نیستیم. میدونم حرفا سنگین بود، خیلی بدجوری سنگین بود. حالا بقیه هم نگاه میکنیم تا یه نوشابه هم با هم بخوریم. جناب مهندس بریم تو عکسای 7 تا 10 دست گلتون درد نکنه. اصلا دیگه هی ما میگیم، داور هی میگه نزن، من دارم میبینم داری میزنی، نزن. هی تذکر میده، وقتی دیگه بازیکن نمیفهمه کارت زرد، نمیفهمی دیگه زرد قرمز بهت میده. شما دارین کاری میکنید که بعد جوری. خب من چند تا نمونه فقط از بچه های توییت بچه ها رو براتون میخونم که خیال نکنید من اینا رو از خودم میگم. خانم دریا صفایی، موج سواری دیگه کافیه. از بچه خواهش میکنم دیکتر رو درست بنویسید. از شروع انقلاب ملی برای حالوی سپاهی پناهندگی گرفتی، صادرش کردی به لندن، کفالت محمد حسینی به عهده گرفتی که اولین نفر اعدام شد، در گردهمایی بروکسل با تجزیه طلب و کمونیست و آخوندی اسی مسی متحد شدی، از ورود ملیگراها و پادشاه خواهان روی استیج جلوگیری. جناب مهندس بعدی رو لطف محبت بفرمایید. سپاس از لطف شما.
جلوگیری کردیم. مشتری و پای ثابت رسانه ضد ملی بایکوت اینترنشنال بودی و هستی و از این تریبون بارها وعده پوچ و شعار تو خالی فروختی. پارلمان بلژیک سیرک شیرینکاریای تو شده. یه روز با چیدن یه ذره از موات، یک روز با وعده تروریستی نامیدن سپاه، یک روز با وعده کنسل شدن معاوضه اسدی، کجا قایم شدی؟ بیا پاسخگو باش. بیا پاسخگو باش سرکار خانم. جناب مهندس بعدی رو لطف محبت بفرمایید، خواهش میکنم. خوب توجه کنید، احمد الحنانی خبرنگار عمانی در پاسخ به سوال عربیشم اون گوشه زیر اون آبی عربیشم هست، زیر اون آبی مستطیلیه، پیرامون توافق ایران و بلژیک در عمان نوشت: توافق ایران و بلژیک با همکاری یکی از نمایندگان پارلمان بلژیک و یکی از شخصیت‌های معروف ایرانی ساکن خارج از ایران و به واسطه کشور عمان صورت گرفته است. احتمالاً خانم دریاصفایی توضیحی ندارن. اتهام نیست، پرسشه. جناب مهندس لطف و محبت بفرمایید بعدی رو، دستتون درد نکنه. نه بود، بله. ده رو لطف کنید، یعنی آخری رو. سپاس از لطف. دیشب تلویزیون اینتر آشغال برنامه مفصلی برای آزادی اسدالله اسدی برگزار کرد، اما تمام برنامه در راستای این بود که به مردم ایران بگویند دریا صفایی خیلی کارو و زحمت کشیده است، ما نباید او را نقد کنیم. آره، ما باید خفقون مرگ بگیریم، بلکه باید ممنوندار اون هم باشیم بابت زحماتش. آره، یه دست گل هم باید ببریم دم خونش. دقیقاً چرا همان تلویزیونی که خالو و عده کارشناس را به روی آنتن می‌آورد تا علیه شاهزاده حرف بزنن، حالا تمام تلاششان را معطوف به حمایت از دریا صفایی کرده است؟ بله، اینتر آشغال باید جواب بده. میده نمیده؟ سپاس از شما جناب مهندسی هاشمی گرامی. اینتر آشغال جواب میده نمیده؟ چرا نمیده؟ مزدورن. این تومون قرمزی که اونجا نشسته مزدوره، مزدور اطلاعاتیه، مزدورن، همشون لو خواهند رفت. اونی که میشینه تو طویله صدای امریکا فلاحتیه کیه؟ همه اینا خواهید دید که اینا کیان. توده‌ای بوده، از یکی از روستاهای اطراف کرمانشاه زندگی میکرده، محل زندگیش بوده، خواهید دید. مومنت، جناب مهندس لطف و محبت بفرمایید 11 رو پخش کنید، دستون درد نکنه. بچا زنگم بزنید، دمتون گرم. I kobiet oglądają w Polsce siatkówkę. Niestety w Iranie tak nie jest. Daria Safai przyjechała na mecz Polska-Iran, aby zaprotestować przeciwko irańskiemu prawu, które zabrania kobietom wstępu na imprezy masowe, a także upomnieć się o uwolnienie Gonczech Gawami, aresztowanej po jednym z meczów Ligi Światowej w Teheranie. That's such a ridiculous, To nienormalne, że ona siedzi w więzieniu, ponieważ chciała obejrzeć mecz. Jestem tu, by powiedzieć, że będziemy o nią walczyć do chwili jej uwolnienia. Problemu świadome są tańcerki z zespołu Flex, które występują na meczach polskiej reprezentacji jako cheerleaderki. Taka plotka chodziła, że podczas meczu właśnie telewizja irańska zaprzestała transmisji ze względu na nasze występy, przez to, że wychodzimy w dość kłusych strojach. سپاس از شما جناب مهندس یواش گرامی. خب خانم، شما که یه همچین قدرتی دارید که میرید اونجا اینجوری با این لباسی که تو چشم بیاید، خیلی هم مورد توجه قرار میگیرید، شما که شروع کردید با این حرکات که خودتون مطرح کنید و موفقم شدید، فکر نمی کنید اگر شما الان جای من نشسته باشید، یا برعکس کنید موضوع رو، ملت ایران تصور کنید رضا احمدی بیاد از این فیلم ها برای شما پخش کنه. مسابقه ایران بوده، ایران اومد دیگه جام جهانی آلمان، خیلی هم نرمال بوده که منم برم اونجا عکس علازات رو بذارم رو دوش، رو سینم تیشرت بپوشم، از این کارا بکنم. از جنبه های مبارزاتش بگذاریم، چون من اینو رسانه ایش میکنم، فیلمش میکنم، پخشش میکنم، میام جلو دوربین چپکی میشم، میخندم، فلان میکنم، دماغ عمل میکنم، لبه رو میبرم پایین، لپ رو میبرم این بر، حالا اشکال نده دیگه، آدم وقتی کج میشه باید راستش کنه دیگه. به هر حال، خب ملت ایران به نظر شما من میخوام خودم مطرح بکنم جنجال را بندازم یا نندازم؟ بله، خیلی خوب، پس منی که جنجال را میندازم، پس چرا یه دفعه ساکت میشم میرم میشم تو اینتر آشغال؟
ما ایرانی هستیم. در نهایت همه ما میدونیم. بشیرتاش مثلا میخواد به من بگه نمیدونه آبگوش یعنی چی؟ بشیرتاش نمیدونه گوشکوب یعنی چی؟ نمیدونه دنبه یعنی چی؟ خب میدونه دیگه. وقتی اون بدونه منم بدونم، پس ما هم حرکات هم دیگه میدونیم دیگه. الان شما که نشستی داری برنامه من نگاه میکنی، نمیدونی من اینجا نشستم بخوام چیکار کنم؟ ای فلون فلوش داره ما رو تخریب میکنه. مادام تخریب میکنه، چون میدونم اینا تو مغزتون میاد. من بجوری مغزو خوندم نه؟ پیمان از فلوریدا $100 دست درد نکنه آقا پیمان گل. آقا محسن هم از انگلیس $55. سپاس از محسن عزیز. آقا فرهاد هم $35. سپاس از آقا فرهاد گل. همشهری امیرکبیر $20. سپاس از همشهری امیرکبیر. لیلای عزیز ما هم $30. سپاس از لیلای عزیز. وقتی من میگم لیلا صمد آقا میترسم. سرکار بانو گیتی $20 فرمودن. رضا احمدی با روشنگری های شما و به هر حال اصرار لطف کردن، خیلی ممنونم بانو گیتی. هممون وظیفه داریم، هر کس تو یه قسمتی داره انجام وظیفه میکنه. به هر حال سپاس از لطف و شما. میهن شام لطف کردن $50 برای همه مبارزین و جوانان میهن. بچا زنگ بزنید دستتون درد نکنه، یه تکون بخوره تلویزیون. ممنونتونم جناب مهندس، زحمتت بدیم امشب بازم 12 13 14 اکثرم لطف و مباعد بفرمید تا منم یه بچه آبی بنوشم. این حزبی هستش که شما عضو این حزب هستی، خواستم اینم نشون بدم که خانوما آقایون همیانان عزیز بدونن شما عضو چه حزبی هستید. که ما به آلمانی اینو میگیم انفا آ، ولی شما به بلژیکی، من دیگه دوستان پرسیدم میگن NVA، معذرت میخوام NVA، که به هر حال یک حزب دست راستی است. خواستیم اینم نشون بدیم که شما اونجا تشریف دارید. جناب مهندس بعدی هم لطف موعد بفرمایید. درود به روان پاک خدایگان، لعنت به روح مصدق السلطنه و آخون خمینی بیناموس. خب این شما هستید، این فرزند گرامیتون هست، چیزی هم هست توی فیسبوک بوده، به خاطر همین ما نشون میتونیم بدیم. و ایشون هم شوهرتونه، سعید چیز عرض کنم بشیرتاش، که من متنش اون بالا سمت راست میخونم. 2 هفته پیش به مناسبت 5 سالگرد تظاهرات 22 بهمن و بازداشت خانگی بانو رهنورد و آقایان موسوی و کروبی در پنلی که به این مناسبت در شهر کل برگزار شده بود شرکت کردم. گرچه با نظرات هیچ کدام از این شرکت کنندگان در این پنل به تا حدودی فلان اینا من با اونش کار ندارم. اینم توییت خودتون و همسرتونه. عکس هم نشون میده ایشون مولا، بله دیگه، 7 سال 8 سال 9 سال 10 سال پیش. خب سپاس از شما جناب مهندس، لطف و محبت بفرمایید. بعدی رو دستتون درد نکن. بشناسیم دیگه، بدونیم که کجا ایستاد. خب بعد این شاهکار کاری ها طبق معمول همه میخوام برم زیر کت اعلیحضرت و زیر کت ولیعصر یاسمین پهلوی. اینم براتون پخش میکنیم که خودتون نیاین زحمت بکشین بگین آقا نگاه کنید ما میایم برای اتحاد. بعد دست رو درد نگه جناب مهندس سیاوش گرامی، بعد به ما حمله میکنن فناتیکای سلطنت. نه خانم، اینا این ریشه این چیزا در اومده. دیدید که خودم هم اومدم پخش کردم. خب خیلی کسا با اعلیحضرت عکس گرفتن، خیلی کسا با قصه اعلیحضرت نشستن. امیر عباس شرم‌آور منونیز و زندش قصه اعلیحضرت، لپتاپم جلوشون بود. نوه خمینی با قصه نوه رضا شاه نشست. خیلی کسا نشستن. بله جناب مهندس برین تو 15، دستمون درد نکن. هموطنان عزیزم، ما باید اینجا بایستیم، به خصوص وقتی اتفاقاتی رو که امروز داره میفته میبینیم. وقتی یک جنایتکار و تروریستی مانند اسدالله اسدی رو اینا بر میگردونن به ایران، یعنی چی؟ یعنی ما فقط باید روی خودمون تکیه کنیم. اینها صدای ما رو نمیشنوند، ما باید صدامون رو به گوششون فرو کنیم، ما باید وادارشون کنیم. سیاسیون غرب رو مانند انقلاب زن زندگی آزادی ما وادارشون کردیم که صدای ما رو بشنون، پشت سر ما قرار بگیرن. و این حرکت فقط کف خیابون اتفاق میفته عزیزان،
از کف خیابونای لندن به کف خیابونای تمام کشورهای دیگر و کف خیابونهای ایران. سپاس از شما جناب مهندس آش گرامی. خب در اینجا عرض کنم دریا صفایی و بشیرتاش و اینا تموم شد، از نظر من مسئله تموم شد، دوستان ادامه بدن ما هم ادامه میدیم. دیدی این همون بود که 70 روز چند روز 70 روز 70ش یادمه، یادتون میاد؟ همین الان این یه کشیده به من بزنه من زمین رو ماچ میکنم. کسی 70 روز اعتصاب غذا بکنه اینطوری وای میسه نطق میکنه؟ بیناموسا اینقدر ما رو گاگول حساب کردید؟ وقتی بهتون میگم وزارت اطلاعات یه بخشی داره که اپوزیسیون سازی میکنه اینه، یکیش میشه بسیجی، یه متر ریش میذاره میاد تو خیابونا عربده میکشه، فخاشی میکنه، چاقو کشی میکنه، میگه شاهزاده، شاهزاده فرمودن. آره شاهزاده فرمودن، بهم میشه تو اینستاگرام به میام برسون فخاشی کنه فوشخوار مادر بده. یکیشون ریش میذاره یه متر، عکساشو ما میایم اینجا نشون میدیم، سند نشون میدیم، چرتلی بود، چی چی علی بود تو کل. بعد میگه من شاهزاده به من گفته من باید نفوذی بیان توی مشروطه، نفوذ کنیم، من نفوذی هم دیگه. بعد اونجا تو کل هم دعوا چاخان پاخانکی راه میندازه، اصلا یه ول یه کثافت کاری شده، از کثافت کاری هم گذشته دیگه. بعد جالب کجاست؟ همه اینا خیال میکنن ما گاگولی، بعد یه طوری برخورد میکنن که اینا جا ما حد نزن اینا ما بعد آقای هوشنگ از کانادا $150، سپاس آقای هوشنگ گل، خیلی ازت ممنونم. زیر دریایی شاهنشاهی دلفین، درود به شرف عزیز، خیلی ازت سپاسگزارم، $50 ممنونتم. سرکار بانو پروانه عزیز ما از آلمان، همرزم عزیز ما، گفتن سپاس از رضا احمدی برای روشنگریاش $100، دست درد نکنه بانو پروانه، منم از شما سپاسگزارم، من شاگرد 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 همه شما هستم، حتی دلم هم میگه هرچی میگم حرف خودتونه میام، من سخنگوی شما هستم. زنده باشی، ممنونت هست. با عرض کنم آقا روبرت گل، جانسار خاندان پهلوی از شیکاگو هم با هزاران جاویدشان $100، دست گلت درد نکنه روبرت جان، درود به شرفت روبرت، خیلی ممنونم، انسان شریفی که زحمت داده میکشه اما کمکش هم به ایران آریایی میکنه، به این شکل انجام وظیفه میکنه، دوز نیست، زحمت داره میکشه. زهرا بانو زهرام از بالتیمور با جاویدشا $100، سپاس از بانو زهرای عزیز ما از بالتیمور. و سرکار بانو پروین بیگلری عزیز ما هم با جاویدشا $50، دست درد نکنه بانو پروین بیگلری. بچه زنگ بزنی دمتون گرم، اول هفته است یه حالی بدید، دستون درد یه تکونی بدید به سنگر. آقای مهندس بریم تو 16، دست گل درد نکنه. بچه اینو با دقت نگاه کنید، 4 تا تن لش نشستن، اونی که حرف میزنه چشتون به اون باشه، اون ستاره نگاه نکنید لباشون تکون میخوره، گوشتون رو باز کنید جناب مهندس، لطف کنید. آقا این چه شعاریه؟ بعد گفتن که آقای پهلوی به شدت مخالف هم با این شعار، گفتن پس چرا رفتن لایک کردن این پست رو؟ گفتن خب خانومشه دیگه، آقا جانم خانومش که نمیتونه لایک نکنه، این تو باید عقل به طور مشخص، به طور مشخص تو توییتی که آقای پهلوی در دو هفته گذشته زدند بیرون بردن بحث‌های داخلی از جمع بود، در حالی که ما داشتیم هنوز در موردش صحبت میکردیم. شما حاضر همیهنان من، آقای پهلوی به عامل بازدارنده انقلاب تبدیل شده. مگه به شما نگفتن برید خونه هاتون؟ دیگه لازم نیست مصاحبهش هست، لازم نیست کسی در خیابان ها باشه، لازم در این مدت حملاتی که به همین منشور و همین شورا شد، از نزدیکترین کسان و از خانواده خود آقای رضا پهلوی به اینها بود و سرانجام منجر به این شد که آقای رضا پهلوی با این گرایشات به باور من افراطی، اینها یک قطب هستن. سپاس از شما جناب مهندس سیاوش گرامی. دیدید این 4 رأس و
حرفا رو شنیدی؟ 44 ساله، بذارید من براتون ترجمه کنم، 44 سال گرانی، جنگ، تجاوز به ملت ایران، زن و مرد فرق نمی کنه، فقر، فلاکت، آوارگی، گرسنگی، اعتیاد، فحشا، دزدی، چپاول، غارت، غارت ثروت ملی، ویران شدن کشور، نابود شدن حیات وحش، نابود شدن طبیعت ایران، آبای زیرزمینی خوش شده، قحطی، هر چی بلا اومده سرمون، همه مقصرش میدونید کیه؟ آقای پهلوی. بدجوری مقصر. جوانو پهلوی سر کار دیگه. الان جمهوری اسلامی نیست، این پهلویه. بله. دمت گرم وزارت اطلاعات. یک دست خسته نباشید مفصل به خودتون بگید. تو ببینی چه اتاق فکری، چه همای سعادتی، جون ننتو بدجوری خیط شدید نه؟ آره، این سمت چپیه چهارمی که آخری که صحبت کرد 99.5% دایی بود دیگه این. آره بچه ها، تا اونجا که من تون صدا رو شنیدم فقط میدونم چرا اینجوری شده قیافش. من مریض شده چیزی شده نمیدونم، چون تا اونجا که من میدونم اینجورکی نبود. خب حالا خانم آقایون، اینا رو دیدید همه اینا رو؟ بله. حالا میخوام اپوزیسیون پیش از انقلاب شکوهمند آخر امام زمان انقلاب اسلامی رو بهتون نشون بدم، ببینید چقدر شاه ظلم کرد، ظالم بود این خانواده شاهان پهلوی. ببینید به چه کسایی داشتن شکنجه فرو میکردن، بدجوری فرو میکردن به خودشون. بچه ها از جلو تلویزیون برن کنار، باریکلا. این بالا 18 ساله جناب مهندس، بریم تو 17. بچه ها از جلو تلویزیون برید کنار. من محکوم به اعدام هستم، بر خودتونم میدونین، بالاخره منو خواهن کشت. و من یه تقاضا گفتم، حالا این تقاضا تو بگو. گفت شما میدونی که یه زندانی دارین در دارتر. گفت که من میخوام این دو هفته آخر عمرمو با این شخص هم زندان باشم. من بعد بعدم اومد یعنی به این برخورد، چون فورا فهمیدم که برای چی میخوادین. چی؟ برای چی میخواد با این هم زندان باشه؟ همجنسپاز بود، نواز سفر همجنسپاز بود و اینم بچه بود و خب بچه جوانی بود و خوشتشف و صاف ساده و اینا، میخواست با این باشه. بعد گفتم که خب به من چه مربوطه، حالا بذار ببینیم چی میخواد بکنه. من اینو صحبت کردم، اجازه داده شد که این در زندان با اون هم زندان بشه، منتها هم چیز کردیم، میکروفون گذاشتیم و هم وسایل عکاسی فراهم کردیم. در این دو هفته هر کاری کردن هم ضبط شد و هم عکس برداشته شد ازش، وقیحانه ترین و مشمعز کننده رو این دو نفر با هم میکردن هر شب، هر روز. البته این محکوم به اعدام شد و اعدامش دادن. این ضعف رو پروندهش تو دادرسی هردش. چیزی با مزرعی که میخواستم بگم این بود، همین پسر بچه بعد از انقلاب خوب شده بود، مردی برای خودش و وکیل مجلس، نماینده مجلس شد. نماینده مجلس شد. یه روز در ضمن اسمشو باید بگم، حتما باید بگم اسمشو، چی یادم رفت، در یکی از سخنرانی‌هاش در مورد افت و افت عمومی و حمله کردن به اونهایی که بی‌ناموسن، اونم بند و ساته از این حرفا داده، سخن داده بود و مرتب راجع به مسئله افت و اسمت زن و مرد صحبت می‌کرد. این نشان دهنده، مثال سنو نشان دهنده کاراکترهای، یکی از کاراکترهای شخصی آقای نواب صفوی و به نظر من اکثریت، نه همه، نمیتونم بگم اکثریت روحانیون ما. سپاس از شما جناب مهندس هاشم گرامی. دیدید اینها قدرت رو به دست گرفتن. از مرداب ما چه توقعی داریم؟ تو مرداب چه چیزی میروید جز زالو که یکیش الان تو لندنه؟ مرداب مرکز کثافته. خب از فرقه تبهکاران که اینا
فدایانش بودن، بازوی مسلحش سازمان تروریستی مجاهدین بوده که مردی که زنشو طلاق بده، بده به دست رفیقش، بعد بره ببوستش بگه مسعود جان خوش بگذره، شب فراموش نشدنی برات آرزو میکنم، بعد مالی نیست. این بازوی مسلح انقلاب شکوهمند اسلامی بوده. یکی دیگر از بازوهای مسلحشون سازمان چریکای فدایی خلق روسیه بوده. از دلش چی میاد بیرون؟ این اراذل و اوباشی که تو خارج از کشورن انشاب میدن میشن تجزیه طلب کمل دموکرات. دروغ میگم؟ که بعد کمله‌ای ها و دموکرات ها اسنادش هست، فیلماش هست، منطقه ما نمیتونیم تو تلویزیون نشون بدیم، تو دنیای مجازی هست، به دختر بچه های 14-15 ساله تجاوز میکنن. بعد معتادی میخواد بیاد خودشو بیاره بذاره کنار پادشاه مملکت، خودشو بیاره در اندازه اعلیحضرت. به شرافت بشری سوگند، در زمان شاهنشاه آریامهر در دور افتاده ترین روستاهای کردستان ایران، نه مثلا در مریوان و بوکان و سقز و سنندجان، نه یه روستای دور افتاده خیلی بد جوری دیگه، نزدیکای مرز بهش میگفتن مثلا دهات کوره، این معتادی اونجا مثلا نمیتونست نل اس مثلا چیز بکنه، درست کنه، بزنه نل بزنه. ببین وزارت اطلاعات چطوری واسه درست میکنه. معصوم قومی در بهترین حالتش در روستای خودشون، خودش میگه عکساش هست، عکساش اومده بیرون، داداشش بودن که بوده دلا میشده میره رو داداشش میره چغال بادون میچیده، در بهترین حالتش تخم قاز میفروخته. بعد حالا بیاد بشینه تو ماشین ضد گلوله، بعد اینقدر بیشور و ندیده دیگه، مثل که الان شما منو بذارید تو یه دن از این لوله ها بفرستید میری کره ما، خب من به 10 متری کره زمین عرض سگدر زدم دیگه، خب از اون وحشت میکنم من برام اون لوله ها رو ببینم. بعد اینو بیاری بذاری چون ندید، بعد دیده شیشه رو بده پایین، بعد بیاد بگه منم. خب این وزارت اطلاعات اینه دیگه، اینجوری واسه آدم میده بیرون، اینجوری جونور میده بیرون. بعد فدایان اسلام بیان نخست وزیر ایران رو اعدام بکنن، بعد شاه مملکت به خاطر حفظ ایران به سازمان اطلاعات و امنیت کشور، به شهربانی، به ژاندارمری، به نیروهای نظامی دستور بده مملکت رو سوراخ به سوراخ بگردید، اینا رو پیدا کنید، بچبرنشون تو زندان، بلکه آدم بشن تو زندان دست به این کار بزنن. تو رو به ناموس و شرفتون ای جوونا، چون من تمام حرفم با شما جووناست، شما باید، ایران مال شماست دیگه، نه مال ما. آقا پسر، دختر خانومای عزیز، آقا پسرای گل، اگر شما نه احساسی برخورد کنین، شما نسل منطقی هستی، اگر شما در جای شخص اول مملکت بودید، رئیس جمهور ایران بودید، نخست وزیر ایران بودید، شاه ایران بودید، یه کسی بودید که اجازه دستور دادن داشتید، قدرت دستور داشتید، با یه همچین آدمایی چه کار میکردید؟ جناب مهندس، بعد وزیر خبرنگاران خارجی میان ایران، شاه مملکت رو به محاکمه میکشن که ساواک داره بدجوری میکشه، بدجوری میکشه، گونی گونی ناخون داره از تو چیز میاد بیرون، از تو زندان ها میاد بیرون. بعد شهریار قنبری، جنتی عطایی، بابک بیات، اسفندیار منفجرزاده، یه بچه 24-5 ساله بی سواد رو مینویسن میذارن جلوش، میگه دنیای زندونی، دیوار زندونی از دیوار بیزاره. بعد میاد تو رادیو در جشن رادیو تلویزیون، در جشن تلویزیون فیلماش هست، هنوز زنده است ساسان کمالی که نشسته تو اون طویله بغل دست خیاط باشی. خب آقای ساسان کمالی درست میگم دیگه، خود شما مجری بودی دیگه، آقای قاطب هم بود. بعد میگه خانم آقایون، داریوش، آقای داریوش تشریف میارن، میکروفونو میگیره سرش میندازه پایین، انگار طلب باباشو از ملت میخواد. بعد میگه پرنده که بالش میسوزه، دل غم به حالش میسوزه، مرگ واسش رهایی، دنیای زندونی دیواره، زندونی بجوری از دیوار بیزاره.
بعد تو کاباره میامه میگه زیر بار حمال رفتن بعد جوری چیزه، اونجا اجازه نداره بگه، بعد تو تلویزیون ملی ایران میگه زیر بار حمال رفتن حال میده، زیر بار زور نمیرم. آدمی که میشه شمارش توی یه عکس بیقواره دیگه کجا میتونه چیز میز هوا بکنه بعد جوری. بعد تو شعره رو میخونه 3 میلیون، بعد که میاد جلو رادیو تلویزیون بعد میگه آدم که تنها میمونه بین 30 میلیون تنها میمونه. دروغ میگم؟ چون راست میگم بیشتر فحش میخورم. چرا؟ چون جامعه ایرانی شوته، همه نه اکثریت. هنوز ما 50 به علاوه 1 میشه اکثریت، 51% جامعه ایرانی شوته، شوته، بی سواده. از حرفای خوشش میاد که خودش خوشش میاد، از حرفایی که تلخه برخورد خیلی سطحش پایینه. بعد به من میگن تو بیا اینجا بشین بگو گود مورنینگ، یسترده، توده، تومارو، آی لاف یو، ایش لاف و دیش، امپریالیس، سوسیالیس، ماچولیس. برای کی بگم؟ برای 50 به علاوه 1 که هنوز میگه خربوزه خیار زو. جناب مهندس بریم تو 18. حتی 3000 زندانی سیاسی هم در ایران وجود ندارد و در واقع این ادرا هم نمیتوان زندانی سیاسی به شما را برد، زیرا همه آنها تروریست هستند. آنها علنا میگویند که مارکسیست هستند، برخی از آنها میگویند مارکسیست های اسلامی هستند. بنابراین میتوانید حدس بزنید چگونه افرادی هستند. آنها هر کس را که دستشان برسد به قتل میرسانند، با مسلسل و نارنجک دستی به خیابانها میروند و مردم بیگناه را درو میکنند. آنها حتی از کشتن کودکان خردسال هم ابا ندارند. همانطور که گفتم مسئله مخالفان سیاسی در میان نیست. آنها مارکسیست هایی هستند که میدانند در جامعه ما برای آنان جایی نیست، چون نمیتوانند نظر خود را به مردم تحمیل کنند. ما به اقدامات و تدابیری دست زدیم که درباره در پاره موارد حتی پیشرفته تر از برخی کشورهای سوسیالیست اروپای غربی است. آنها چیزی عرضه نمی کنند که مقبول مردم ما باشد. به این سبب است که به اقدامات ترور سپاس از شما جناب مهندس یاشی گرامی. فرمایشات اعلی حضرتی که دارن محاکمش میکنن رو بذارید کنار، اصلا ندید بگیرید فرمایشات خدایگان رو. آقای خدایگان زود بود برای ما، بد خط حرف میزد خدایگان. اولی حضرت فرمودن اعلی حضرت بلند حرف میزد. نه اعلی حضرت بلند حرف برده برای خارجی ها بله بلند صحبت میکردن، اعلی حضرت اصلا برای ما بد خط حرف میزدن. اما نمیفهمیدی حالا اصلا شما فرمایشات اعلی حضرت بذارین کنار. خیلی ساده، قیافه اونا رو دیدید اون زیر؟ آسشون شریعتی بود، آسشون طالقانی بود. اینا روشن فکراشون اینا بودن دیگه. علی شریعتی مورفینی بود، مورفینی بود. ساواک براش هروئین میبرد توی زندان. دروغ میگم پرویز ثابتی رو برید بپرسید. مورفینی بود، اگه بهش نمیرسید میمرد، بعد مینداختن گردن ساواک، باید بهش مورفین میرسون. طالاخانی تریاکی بود، وقتی حرف میزد هر 30 ثانیه میگه بعد میگه ساواک دهن اینو وا کرده زغال گوشه توی چیزش تو گلوش. اون یکی کی بود؟ بهشتی. چه کاره بود؟ نوکر سازمان اطلاعات و امنیت آلمان بود. ساواک خریدش شد نوکر ساواک، که نره زر بزنه بر علیه ملت و مملکت و شاه. اینا آثارشون بودن. اکبر دوزه یکیش بود. آقا بدبختیم. این مجموعه جمهوری اشغالگر اسلامی رو سر کار آورده. طالاقانی، رجایی، باهنر، رفسنجانی، شریعتی، بهشتی، دیگه خامنه‌ای، علی شیره‌ای، مخمل باف و همینا که دارید میبینید. اینا جمهوری اشغالگر اسلامی سر کار آوردن. خب رهبر این جریان، گفتم دیگه بازوی مسلحش میشه کی؟ میشه سازمان تروریستی مجاهدین، که یارو زنشو ابریشم چی زنشو داد به دست مسعود مفعول. مسعود مفعول گفت ان شاءالله خوش بگذره مسعود جان. مریمم وایسته بود میگفت شرمنده میکنید آخه بابا، خیلی بدجوری شرمنده کردید.
خب یه بازو مسلحش میشه سازمان چریکای فدای خلق ایران که در اصل فدای خلق روسیه بود، آسشون میشه مصدقی های ایران بر باده، عدلش که میاد بیرون بچه باز خراسان در سن 80 سالگی میره خونه رفیقش دست درازی میکنه به دختر رفیقش با چک و لگد 11 شب خونه میذارش بیرون. پیر مرد بیشور خجالت نمیگه که دو بعد بشه چماخ کشه لگن فروش دوز بیاد صبح تا شب ایران آریایی و آقای وطنخواه به بچه ایران آریایی فواشی بکنه. بعد مصدقیه، چرا؟ چون تنها جایی که مصدقو کردن تو مسترا درش آوردن دیگه درش نبردن، کردمشون تو ایران آریایی بود اونا با سند. اینا کسایی هستن که جمهوری اشغالگر اسلامی رو به قدرت رسونده. خب مسلمه که وقتی اون رژیم به قدرت میسه رهبرش میشه روح الله الموسوی الخمینی، یک بیمار روانی بزرگ لوادکاران، دروغ نمیگم بزرگ لوادکاران بود، چون وقتی که اینا وارد طلبن وارد اون حوزه لجن قم میشن درجات رو میخوان طی بکنن، سقط الاسلام و حجت الاسلام و همینطور بیان بالا و شیخ و فلان و بعد بیان بشن آیت الله، بعد میشه آیت الله عظما، بعد میشه امام. ببین تو چه مرحله ای رو گذروندی، تو بناکن خانه این فیل توش بره. علی شیره ای وارده دانی که چه گویم. جناب مهندس لطف محبت بفرمایید بریم توی غرور و عظمت ایران. علی شیره ای، طالبان با آفتابه، خاک بر اون سره. طالبان نه هواپیما داره، نه نفربر داره، نه زره پوش داره، نه تانک داره، نه خمپاره داره، هیچی نداره. کلاشنیکوف داره با آفتابه و دوچرخه. آبروتون بستن. ته چشمتون گورشه. ملتی که میاد تو خیابون میگه ارتش به این بیغیرتی هرگز ندیدت ملتی، حقتونه بخورید، نه بخورید، ببخشید اسکی موزی دارم، ریپیت پلیز، بپا نخورید لیز، رضا احمدی دم در. حقمونه، دندمونه. ارتش به این بیغیرتی هرگز ندیدت ملتی. ملت ایران، نوجوانان و جوانان، ببینید پدر مادراتون به چه ارتشی میگفتن بیغیرت. همون پدر مادراتون تمرگیدن تو خونه، بعد شاهدن که آب و بستن رو سیستان و بلوچستان. بعد آخوند سنی میاد میگه که آقای محمد رضا، آقای رضا پهلوی، میخوام به شما نصیحت بکنم. تو اول یه چیزی به خودت بکن، بعد نصیحت بکن. جناب مهندس لطف محمد بفرمایید بره تو 19. بعد بلای سرتون میاری. ساعت 10 بامداد روز سه‌شنبه دوم اردیبهشت ماه 1348، لحظه آغاز، آغاز یک حرکت، حرکت در پناه قدرت ارتش شاهنشاهی ایران. پرچم نقطه تقاطع و رمز و راز قدرت 25 میلیون نفر ایرانی، نشانه 25 قرن سربلندی. اتفاقی بود که مسئله جریان ارمنرود و حاکمیت بر رودخانه مرزی بود. عراق امتناع کرده بود از حق پرداخت تعرفه‌ای که تعلق می‌گرفت به کشتی‌هایی که در این رودخانه مرزی رفت آمد می‌کردند. برای احقاق حق خودمون گفتن آقا کشتی‌هایی که از اینجا رد میشه باید پرچم ایران رو بزنه. این دستور شخص اول مملکت بود که با پرچم ایران حرکت بکنه و بعد ببینیم که به این کشتی کی میتونه حال تعارض بکنه. کشتی ابن سینا در پناه قدرت. به همین ترتیب هم اومدن یه روزی که یه کشتی تجارتی به نام ابن سینا قرار بود حرکت بکنه در این مسیر و به آبهای خلیج فارس به پیونده مزین بشه به پرچم شیر خورشید ایران. خب البته پرچم رو یه خود بزرگتر از حد معمول هم گرفتن و این کشتی شروع کرده حرکت کردن از نقطه A که تا بیاد به خلیج فارس برسه. تیمسار جهانبانی اون موقع کلیه امور عملیاتی
زیر نظر ایشون انجام میشد. به دستور خودش اولین دسته دو فروندی رو که تیمتار جهانبانی لیدرش بود، کشتی که شروع کرد به حرکت کردن، دسته های دو فروندی این کشتی رو به صورت اس روی کشتی، هم میدونی که سرعت کشتی سرعت کمیه در 12 مایل، ولی هواپیمای F-86 باید به صورت زیگزاگ یا به صورت اس به قول ما این کشتی رو به اصطلاح بدرقه بکنن تا به خلیج فارس برسه. ایشون اولین دسته دو فروندی که با F-86 پرواز میکرد خود ایشون. بعد اون ما هم تو دسته های دو فروندی بودیم که به تناوب میرفتیم و جایگزین دسته قبلی میکردیم. کلیه هواپیماهای F4 و F5 و به هر حال قدرت نیرو هوایی هم به صورت آماده باش در روی زمین آماده بودن که اگر به این کشتی تعرضی بشه در حقیقت شروعی میشد از یک جنگ سرکین. دو ناو جنگی ارتش شاهنشاهی ایران، دو ناو جنگی به نام دو افسر شهید نقدی و بایندر، شهیدانی که نامشان با ضربان قلب میلیون‌ها ایرانی آشناست. ناوهای جنگی نقدی و بایندر کشتی ابن سینا را در پناه می‌گیرند. هیچ اتفاقی هم نیفتاد، یک فشنگ گلوله‌ای هم به سمتش تیراندازی نشد و هواپیمای F5 و F-86 به تناوب این کشتی رو اسکورت می‌کردن تا وارد خلیج فارس شد. سپاس از شما جناب مهندس یاشی گرامی. قدرت دیدی؟ بدونی که یک گلوله شلیک بشه اعلیحضرت فرمودن ما کشتی رو می‌فرستیم مرد می‌خوام یکی بگه بالا چه شده ابروه. صدام با دوم دیکل اومد افتاد رو دست و پای اعلیحضرت، به غلط کردن افتادن. همون صدام 8 سال دیدی چیکار کرد؟ دسته دسته جوانای مملکت رو فرستادن رو مین. باقی مانده ارتش شاهنشاهی ایران خرمشهر رو آزاد کرد، آبادان رو آزاد کرد، خوزستان رو آزاد کرد. از پشت ارتشی‌ها رو با تیر می‌زدن، باربیجیف می‌زدن. کیا؟ سازمان تروریستی مجاهدین، سازمان چریکای فدایی خلق روسیه. به شرفم اگر همه اینا لو نرفت، هر چی دهن تو در میاد من بگید که همون چمران شاهد چند صحنه بوده که همون چمران از پشت با آر پی جی اف زدن، مصطفی چمران. بله، بعد بلایی سر میهن پرستان آوردن، بعد کشتاری از ایرانیان کردن. اسامی رو بگم، از طرف اداره بازرسی ویژه نظامی شاهنشاهی، به به این چه عظمتی بوده، اداره ویژه بازرسی ویژه نظامی شاهنشاهی $100، سپاس از لطف و محبتتون بیشک عزیز نظامی، خیلی ازتون سپاسگزارم. کشتاری از میهن پرستان خمینی، آن بیمار روانی بزرگ لوادکاران، کشتاری اون بیناموس از نظامی ها، غیر نظامی ها، از میهن پرستان کرد. به شرافت بشری سوگند کشتارش عین مساوی شد با کشتار عمر. عقده ای داشتن از ایرونی ها که هنوزه اون عقده هنوز پاک نشده. شبی 50,000 تا 100,000 تا میکشتن، خونش کاسه خون میذاشت جلوش مرد که میخورد. همه شون دشمن ایران و ایرانی هست. ما حالا اینا رژیم عوض بشه خیلی باید مواظب باشیم، اینا یه مش روانی هم تربیت کردن که بیان بمبگذاری بکنن. خیلی کار داریم با اینا، باند علی تجزیه، این باندایی که ما میایم اینجا میگیم، خیلی داستان داریم. یعنی بچه ها همه تون باید بشید نظامی، همه تون باید 10 تا چشم داشته باشید، 20 تا گوش داشته باشید. مملکت با یه سازمان اطلاعات و در از یه روزه نمیتونیم اونجا امنیت رو برقرار کنیم. همه تون باید بشید پلیس، تمام حرکات و وزیر نظر بگیرید. خیلی داستان. فقط فکر این نباشید جمهوری اسلامی رفت و عرق خروشی باز شد، نه، خیلی داستان دارید. اینا کشتاری از ما کردن، مملکت ایران رو طوری از دست ما گرفتن که با تمام مخلفاتش
همه رو کشیدن بالا. اینا زمان قاجاریه میتونستن ایران به دست بگیرن، ولی زمان قاجار به دردشون نمیخورد، چیزی نداشته ایران. انقدر صبر کرد انگلیسا، انقدر صبر کردن که رادیو بیاد، تلویزیون بیاد، آسفالت بیاد، بیمارستان بیاد، همه چی بیاد، مملکت رو حالا بدین دست آخوند که بتونیم ایرانو بکنیم جمهوری، چون همه چی هم شاه براشون گذاشته. ما هم که باهاشون داریم قرارداد میبندیم. دارید میبینید دیگه، یارو مرجع آدم کشه، حبس، حبس بهش دادن، مرجع رو ول کردن رفت تهران. مثل یکی دیگه شون بود تو فرانسه، اونم ول کردن رفت. بابا دست همشون تو یه کاسه است. دیدید بهتون میگم اگر منتظرید این اروپایی آمریکایی بیان کمک کنن، فوته اینا، فوته اینا. بعد خانوم ها اومده اینجا نشسته میگه ملت نیومده تو خیابون، اینو آزاد کردن، تو بمیری. اونی که خیال میکنی ماییمون خودتونید. آقای پیمان فلوریدا $100 دست گل درد نکنه پیمان جان. آقا محسن انگلستان $55 دست آقا محسن گلمونم درد نکنه. آقا فراد $35، سپاس از فراد عزیز. همشهری امیرکبیر $20، سپاس از همشهری امیرکبیر. لیلای عزیز ما هم $30، سپاس از لیلا خانم گل. بانو گیتی هم $20، سپاس از بانو گیتی، بازم سپاس از لطفتون. میهن شاه هم $50 دست درد نکنه میهن شاه، همرزم عزیز ما. آقا هوشنگ هم از کانادا لطف محبت که $150 همرزم ما، دست گل درد نکنه آقا هوشنگ. زیر دریای شاهنشاهی دلفین $50 بی نهایت سپاس. بانو پروانه عزیز ما هم از آلمان $100 بی نهایت سپاس، لطف محبت کردید. روبرت عزیز ما هم جانسار خاندان پهلوی شیکاگو $100، مرسی روبرت جان لطف کردید. بانو زهرا بالتیمور هم $100، سپاس از لطفت بانو زهرای عزیز. سرکار بانو پروین بیگلری عزیز ما هم $50 بی نهایت سپاس از شما. و از طرف اداره بازرسی ویژه نظامی شاهنشاهی هم $100 بی نهایت از همه شما خانم و آقایون سپاسگزارم. دست گل همتون درد نکنه. ممنونم که سنگر نگر میدارید و سپاس از این که توجه میکنید. خیلی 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 از همتون سپاسگزارم از طرف همه بچه های داخل کشور. بچه ها مبارزه ادامه داره، محکم. ببینید که چه خبره ها، ببینید چه خبره وضع. بیشتر باید فعالیت کنید، تو بازی های مجازی نرید، چشم و گوشتون رو باز کنید، گوش به فرمان پادشاهتون باشید، چشماتون به دهان اعلیحضرت باشه، اوامر پادشاهتون رو گوش کنید. ایرانو باید پس بگیریم از دست مرتجعین سرخ و سیاه. شعارتون فقط جاوید شاه باشه. جاوید شاه رمز پیروزی ماست در برابر این اراذل و اوباش، ولا غیر. دنبال هیچ جنگولک بازی دیگه هم ندید. جاوید شاه، کدوم شاه؟ رضا شاه دوم، پهلوی سوم. ما زن و مرد جنگیم، ما بچه های جنگیم. علی شیره ای به جنگ تا به جنگیم. زنده و جاوید با سلسله پهلوی. خدا شاه میهن شعار من است، رضا پهلوی پادشاه من است. اینا شعارهای ملی است که همه ما باید این شعارها رو بدیم تا کشورمون رو باز پس بگیریم. دنبال بازی های دیگه برین، دموکراسی و توماچ بکن و زن و زندگی و جیان و بیکان و همین چرت پرتا، توش چی در نمیاد. خیالتون راحت کنن. تا چهارشنبه شاد و پیروز باشید با یک جهان سپاس جامعه مهندس یواش گرامی. پاینده باد ایران. جاوید شاه.